خاطرات روسپیان غمزده من. نوشته گابریل گارسیا مارکز. راوی احسان اطهری. تنظیم آکادمی ذهن زیبا. آیا عشق مرهمی برای روح تباه شده است؟ یه روزنامه‌نگار 90 ساله رو تصور کن که کل زندگیشو توی تاریکی و هوسبازی گذرونده. کسی که عشق فقط تو رابطه‌هایی دیده که با پول خرید و فروش میشن. مردی که هیچ وقت بدون اینکه به زنی پول بده باهاش همخوابه نشده. حالا این پیرمرد توی شب تولد 90 سالگیش تصمیم میگیره یه هدیه خاص به خودش بده. گذروندن شب با یه دختر باکره. چیزی که انتظارشو نداره اتفاقیه که توی اون شب میفته. برای اولین بار در زندگی سراسر روزمرگی و هوسرانانش با مفهوم عشق آشنا میشه. عشقی که تمام معادلات ذهنیشو به هم میریزه و افقهای تازه رو جلوی چشمش باز میکنه. کتاب خاطرات روسپیان غمزده من آخرین شاهکار نویسنده بزرگ گابریل گارسیا مارکزه. داستان همین پیرمرد. مارکز تو این رمان بی‌نظیر سعی میکنه مرز بین عشق و هوس رو به تصویر بکشه و نشون بده هر کدوم چه تأثیری روی روح و روان آدم میذارن. این کتاب شاید به اندازه 100 سال تنهایی یا عشق در سالهای وبا سر و صدا نکرده باشه، اما به خاطر روایت استادانه مارکز از زندگی شخصیت‌های داستان یک اثر مهم و درخشان ساخته که ارزش شنیدنو داره. این رمان اونقدر بحث برانگیز بود که توی ایران هم سر و صدای زیادی به پا کرد. بعد اینکه چاپ اولش به خاطر محبوبیت مارکز خیلی سریع نایاب شد، وزارت ارشاد از صدور مجوز برای چاپ مجددش خودداری کرد و جنجالای زیادی به وجود اومد. از جمله اخراج وزیر ارشاد و کسانی که در صدور مجوز این کتاب نقش داشتن. ممکنه فکر کنید این کتاب غیر اخلاقیه، ولی حقیقت اینه که این اثر مثل بقیه کارهای مارکز یه شاهکاره. همونطور که عباس معروفی میگه نویسنده‌ای که شاهکار مینویسه بلد نیست آشغال بنویسه. پس اگه آماده‌ای که وارد دنیایی سرشار از احساس و فلسفه بشی و ببینی چطور زندگی از دست رفته پیرمرد 90 ساله داستان رنگ تازه‌ای از شور و نشاط و جوونی میگیره، با ما همراه بشو تا ببینی سن اون چیزی نیست که داری، بلکه چیزیه که احساس میکنی. در سالگرد 90 سالگیم خواستم شب عشقی دیوانه‌وار را با نوجوانی باکره به خود هدیه دهم. به یاد روزا کابارکاس افتادم. مالک یک خانه مخفی که عادت داشت هر وقت خبر تازه‌ای به دستش می رسید آن را به مشتریان خوبش اطلاع دهد.
هیچ وقت به او و به هیچ کدام از پیشنهادهای وسوسه انگیز و بی‌شرمانه‌اش تن در نداده بودم. اما او اصولی را که من به آن اعتقاد داشتم قبول نداشت و با لبخندی موذیانه می گفت: اخلاقیات هم بستگی به زمان یا زمانه داره. حالا خواهی دید. سنش کمی از من کمتر بود و سالها پیش آنقدر از او بیخبر بودم که حتی می توانست مرده باشد. اما با اولین زنگ تلفن صدایش را شناختم و به هیچ مقدمه ای گفتم: امروز آره. آهی کشید و گفت: ای عاقل مرد محزون من، میری 20 سال غیبت میزنه و فقط وقتی یه چیز غیر ممکن میخوای برمیگردی. و خیلی زود باز بر هنرش مسلط شد و نیم دوجین از انواع مختلف و دلپسند روسپیان را پیشنهاد کرد. اما همه دست خورده. اصرار کردم که نه، باید دختر باشد و همین امشب. با تعجب از من پرسید: چیو میخوای به خودت ثابت کنی؟ جایی زده بود که بیشتر از هر جای دیگران میسوخت. جواب دادم: هیچی، خودم خوب میدونم چه کاری ازم برمیاد و چه کاری بر نمیاد. او با بی تفاوتی گفت: عاقلان دانند، ولی نه همه چیزا. از اونایی که تو برج حمل به دنیا اومدن، فقط شماهایی که تو ماه اوت به دنیا اومدین تو این دنیا میمونین. خب چرا زودتر خبر نکردی؟ گفتم که الهام خبر نمیکنه. گفت: اما صبر از هر آدمی زادی عاقل تره. و از من خواست لااقل 2 روز برای اینکه همه جای بازار را بگردد به او وقت بدهم. خیلی جدی گفتم: تو معامله مثل این، اونم تو سن و سال من، هر ساعت اندازه 1 ساله. تردیدش برطرف شد و گفت: پس نمیشه نه؟ باشه، مهم نیست. اینطوری حالشم بیشتره. هرچه باد آباد. تا 1 ساعت دیگه بهت زنگ میزنم. لازم نیست خودم چیزی بگویم، چون از چند فرسخی هم معلوم است. زشت و خجالتی و خارج از رده‌ام. اما از زور این که دلم نمیخواست اینطور باشم، یاد گرفتم درست برعکسش را تظاهر کنم. البته تا صبح امروز که با آزادی اراده تصمیم دارم تعریف کنم که واقعا چجور آدمی هستم، حتی اگر فقط به خاطر دلخوشی خودم باشد. از تلفن ناگهانی به روزا کاباراس شروع کردم، چون وقتی نگاه میکنم میبینم این شروع یک زندگی در سن و سالی است که اکثر کسانی که مردنی بودند مردند. در یک خانه قدیمی در پیاده روی آفتابگیر پارک سن نیکولاس زندگی میکنم. جایی که تمام روزهای زندگیم بی زن و بی مال سپری شد. جایی که پدر و مادرم زیستند و مردند. جایی که تصمیم دارم در همان تخت خوابی که به دنیا آمدم و در روزی که دلم میخواهد دور و بی درد باشد تنها بمیرم. پدرم این خانه را در یک حراج عمومی در اواخر قرن 19 خرید. طبقه اول را به جماعتی ایتالیایی برای مغازه لوکس فروشی اجاره داد و این طبقه دوم را برای خوشبخت شدن با دختر یکی از آنها برای خودش نگه داشت. دیوز کاراگامونتس، نوازنده با استعداد موزارت، مسلط به چند زبان و یک ایتالیایی اصیل، زیباترین و با استعدادترین زنی که شهر ما به خود دیده است، مادر من. فضای خانه بزرگ و روشن است، با سقف‌هایی گشبری شده و کفی مفروش با موزاییک شطرنجی گلدار و 4 در شیشه‌ای رو به بالکنی که شب‌های ماه مارس مادرم با دخترعموهای ایتالیایی‌اش می نشستند و اشعار عاشقانه می خواندند. از آنجا پارک سن نیکولاس با کلیسا و مجسمه کریستوف کلم و کمی دورتر انبارهای اسکله و افق پهناور رودخانه مگدالنا و 20 فرسنگی مصبش دیده می شود.
تنها چیز ناخوشایند خانه این است که در طول روز خورشید روی پنجره‌های مختلف می‌چرخد و برای اینکه بتوان در سایه روشن‌های داغ چرتی زد، باید تمام آنها را دور زد. در سن 32 سالگی وقتی تنها شدم به اتاقی که متعلق به والدینم بود نقل مکان کردم. دری مستقیم رو به کتابخانه گشودم و شروع به حراج چیزهایی کردم که برای زندگی زیادی بودند. یعنی تقریبا همه چیز به جز کتابها و جعبه موسیقی پیانولا. مدت 4 سال خبرپرداز روزنامه لاپاز بودم که شامل بازسازی، تکمیل و عام فهم کردن خبرهای جهان بود که از موجهای کوتاه و یاقوت‌های مرسی که در فضای نجومی پرواز می کردند به دام می انداختیم. امروزه از حق بازنشستگی این حرفه منقرض شده اموراتم بیشتر به بدی می گذرد. کمی هم بابت حقوق بازنشستگی استادی دستور زبان اسپانیایی و لاتین گیرم می آید. اما بابت مقالات هفتگی که بیوقفه و بیش از نیم قرن نوشتم تقریبا هیچ چیز و بابت جزوه های موسیقی و تئاتر که وقتی نوازندگان سرشناس می آمدند می نوشتم و از سر لطف برایم چاپ می کردند مطلقاً هیچ چیز آیدم نمی شود. هیچ وقت کاری به جز نوشتن نکردم، اما علاقه و استعداد داستان نویسی نداشتم و کلاً از قوانین نوشته های دراماتیک بی اطلاعم و اگر خودم را در این مؤسسه جا کردم به اعتبار آن همه مطلبی است که در زندگی خوانده‌ام. به زبان ساده سرجوخه بی مدال و بی افتخاری هستم که چیزی ندارم تا برای بازماندگان خود به میراث بگذارم مگر همین وقایعی که در این خاطره از عشق بزرگم سعی می کنم تا آنجا که بشود به آنها اشاره کنم. روز 90 سالگیم ساعت 5 صبح به یاد آوردم. روز جمعه بود و تنها کارم نوشتن مقاله‌ای بود که روزهای یکشنبه در روزنامه لاپاز چاپ می شد. علائم صبحگاهی برای خوشحال نبودن تکمیل بود. از اول صبح استخوان‌هایم درد داشتند. مغزم می‌سوخت و پس از 3 ماه خشکی صدای رعد و برق طوفان به گوش می رسید. تا قهوه درست می شد حمام کردم. فنجان قهوه‌ای را که با عسل طبیعی شیرین شده بود با 2 کیک خوردم و لباس کتانی مخصوص خانه را پوشیدم. عنوان یادداشت آن روز طبیعتاً 90 سالگی من بود. هیچ وقت به سن و سال مثل قطراتی که از سقف می چکند و به آدم یادآوری می کنند که چقدر از عمر باقی است فکر نکردم. از بچگی شنیده بودم که وقتی کسی می میرد شپش هایی که در سرش تخم گذاشتند برای خجالت دادن خانواده روی بالش بالا و پایین می پرند. این موضوع مرا آنچنان تربیت کرد که از همان بچگی برای رفتن به مدرسه می گذاشتم موهای سرم را از ته بتراشند و حتی هنوز هم که فقط چند شویدی برایم باقی مانده است آنها را با گل سرشور می شویم. به عبارت دیگر میخواهم بگویم از همان بچگی احساس شرم و خجالت در مقابل دیگران بیشتر از مرگ در من شکل گرفته بود. از ماه‌ها قبل پیش بینی می کردم که مقاله سال روز تولدم نه در سوگواری برای سالهای از دست رفته بلکه کاملا برعکس در ستایش پیری خواهد بود. شروع کردم به سوال کردن از خود که از چه وقت نسبت به پیری خود آگاه شدم و فکر می کنم فقط کمی قبل از آن روز. وقتی 42 سال داشتم به خاطر پشت دردی که وقت تنفس اذیتم می کرد به سراغ دکتر رفتم. اهمیت زیادی نداد و گفت در سن و سال شما این دردها طبیعیه.
به او گفتم در این صورت اون چیزی که طبیعی نیست سن و سال منه. دکتر از سر دلسوزی لبخندی زد و گفت معلومه که فیلسوفم هستین. این اولین بار بود که به سن و سال از نظر پیری فکر کردم، ولی طولی نکشید که فراموشم شد. عادت کردم به این که هر روز صبح با دردی تازه که در گذر سالها جایشان و شکلشان عوض شده است بیدار شوم. بعضی وقتها به نظرم می رسد که چنگالهای مرگ باشند، ولی روز بعد اثری از آنها نیست. در همین زمانها شنیدم که از اولین علائم پیری این است که آدم شبیه پدرش می شود. اگر اینطور باشد من باید به جوانی ابدی محکوم شده باشم، چون نیمرخ کله اسبی من اصلاً به نیمرخ پدرم که از اهالی اصیل کارائیب بود و یا مادرم که از نسل امپراتوری روم بود شباهتی ندارد. واقعیت این است که اولین تغییرات در پیری آنچنان به آرامی اتفاق می‌افتند که به سختی به چشم می‌آیند. آدمی باز خودش را از درون نگاه می‌کند، همانطور که همیشه نگاه می‌کرده است. اما این دیگرانند که از بیرون به او پیریش را یادآوری می کنند. در 5مین دهه شروع کرده بودم به فکر کردن در این باره که پیری چیست. و آن وقت بود که متوجه اولین سوراخ‌ها در حافظه خودم شدم. خانه را به دنبال عینکم زیر و رو می کردم تا بالاخره متوجه می شدم آن را به چشم زدم و یا اینکه با آن زیر دوش می رفتم و یا آن را که برای مطالعه بود به چشم می گذاشتم بدون آنکه عینک‌های دوربین را از چشم برداشته باشم. یک روز 2 بار صبحانه خوردم چون بار اول را فراموش کرده بودم و ایما و اشاره های دوستانم را وقتی جرأت نمی کردند مستقیم بگویند که مشغول تکرار همان داستانی هستم که هفته قبل برایشان تعریف کرده بودم می شناختم. در این زمانها در حافظه خودم فهرستی از چهره‌های آشنا و فهرستی از نام‌های هر کدام را داشتم، اما در لحظه سلام و احوال پرسی نمی توانستم اسمی را که با آن چهره همخوانی داشت پیدا کنم. سن جنسی من هیچگاه باعث دغدغه خاطرم نبود، چون توانایی‌های من آنقدرها به خودم مربوط نمی‌شد که به زنها، و زنها وقتی بخواهند فوت و فن کار را خوب بلدند. امروزه از این جوانهای 80 ساله که با دیدن بعضی تغییرات هراسان به سراغ دکتر می روند خندم می گیرد و تازه نمی دانند که در 90 سالگی وضع از این هم بدتر می شود. ولی چه اهمیتی دارد؟ اینها ریسک های زنده ماندن است. هرچند حافظه پیرها برای چیزهایی که ضروری نیستند ضعیف می شود، اما به ندرت در مورد چیزهایی که واقعا مورد علاقه آنهاست تعلل می کنند و این از نکته های خوب زندگی است. سیسرون به درستی گفته است که هیچ پیری نیست که مخفیگاه گنج خود را فراموش کند. با این افکار و بعضی فکرهای دیگر اولین پیشنویس مقاله هفتگی را تمام کرده بودم که خورشید ماه اوت در میان درختان بادام پارک منفجر شد و لنچ رودخانه‌ای پست با 1 هفته تأخیر به دلیل کم‌آبی با نعره بوق خود وارد کانال بندری گردید. با خود فکر کردم این 90 سالگی من است که از راه میرسد. هیچ وقت نخواهم دانست چرا و سعی هم نمی کنم بدانم. اما به خاطر جادوی این تجسم خانمان برانداز بود که تصمیم گرفتم به روزا کابارکاس تلفن کنم تا با کمک او در 1 شب کامل از بیبند و باری 90 سالگی خود را جشن بگیرم.
سالها بود که با جسم خود در آرامش کامل بودم و وقت خود را وقف بازخوانی آثار کلاسیک به صورت نامرتب و شنیدن برنامه‌های موسیقی سنگین کرده بودم. اما این شوق و اشتیاق آنچنان شدید بود که آن را سروشی از عیب پنداشتم. بعد از تلفن دیگر نمی توانستم بنویسم. نعنای خود را در زاویه ای از کتابخانه که صبحها آفتاب نمی گرفت آویزان کردم و با سینه ای سنگین از اضطراب انتظار در آن افتادم. پسر نازپرورده‌ای بودم با مادری دارای فضائل متعدد که در 50 سالگی از بیماری سل مرد و پدری رسمی که هیچگاه از او اشتباهی دیده نشد و روزی که قرارداد نیرلندیا امضا شد و به جنگ‌های 1000 روزه و آن همه جنگ‌های داخلی خاتمه داد در رخت خواب بیوگی خود جان سپرد. صلح شهر را به شکلی تغییر داد که نه فکرش را میشد کرد و نه دلخواه بود. جماعتی از زنهای بیولنگوار میخانه های قدیمی خیابان آنچارا که بعدها به کامیون آبیو تبدیل شد و امروزه گذرگاه کلنصر را تا مرز جنون پر کردند. آن هم شهر عزیزی که به خاطر رفتار مردم و پاکی نورش از طرف خودی و بیگانه تمجید میشد. هیچ وقت با زنی همخوابگی نکردم که به او پول نپرداخته باشم. حتی آن تعداد کمی را هم که این کار نبودند با دلیل یا به زور متقاعد می کردم که پول را از من قبول کنند، حتی اگر قرار باشد آن را به سطل زباله بیندازند. در 20 سالگی شروع کردم به ثبت اسامی، سن، محل و شرحی مختصر از شرایط و روش‌ها. تا 50 سالگی 514 زن می شدند که حداقل یک بار با آنها بودم. وقتی جسم دیگر یاری نمی کرد فهرست را قطع کردم و می توانستم بدون کاغذ و قلم حسابها را به خاطر داشته باشم. خصوصیات اخلاقی خود را داشتم. هیچ وقت در خوشگذرانی های گروهی و دوره های جمعی شرکت نکردم. نه رازی را با کسی در میان گذاشتم و نه از حادثه های جسم و روح حکایتی را روایت کردم. چون از همان جوانی فهمیده بودم که هیچ کس در امان نیست. تنها رابطه غریب من که تا سالها آن را داشتم با دامیانای با وفا بود. تقریباً دختر بچه بود، با چهره سرخپوستی قوی و کوهستانی. کم حرف و صریح که برای اینکه افکارم را وقت نوشتن به هم نزند پا برهنه راه می رفت. به یاد دارم که در ننوی راه رو مشغول خواندن کتاب لوزانای آندلس بودم که به طور تصادفی او را دیدم که با دامنی کوتاه که انتهای آن زیر بدنش را نمایان می ساخت در داخل حوزک لباسشویی خم شده بود. همانند یک اسیر طوری که نتواند مقاومت کند او را از پشت گرفتم. شورتش را تا زانو پایین کشیدم و از پشت تصاحبش کردم. با شکایتی حزن‌آلود گفت: ای ارباب، اینو برای خروج ساختن، نه دخول. لرزشی عمیق وجودش را می لرزاند، اما خودش را محکم نگه داشته بود. شرمگین از اینکه او را تحقیر کرده بودم خواستم 2 برابر آنچه به گرانترین چهره‌های آن روزها می پرداختند به او بدهم، اما حتی پشیزی را هم قبول نکرد و مجبور شدم حقوقش را با محاسبه مبلغی در ماه بابت لباس شستن با همان سبک و سیاق اضافه کنم. بعضی اوقات فکر می کردم که آن حکایت‌های رخت خواب می توانستند دستمایه خوبی برای نقل مصیبت‌های زندگی به بیراه رفته من باشند که عنوان آن از آسمان نازل شد.
خاطرات روسبیان صدازده من. زندگی اجتماعی من بدون هیچ نوع جذابیتی بود. بی پدر و مادر، مجردی بی آینده، روزنامه نگاری متوسط الحال، نامزد مرحله نهایی 4 دوره از جشنهای گلازین کارتاهنا د ایندیاس و مورد علاقه کاریکاتوریست‌ها به خاطر زشتی مثال زدنیم. به عبارت دیگر، یک زندگی از دست رفته که از یک بعد از ظهر در 19 سالگیم به بدی شروع شد. روزی که مادرم دستم را گرفت تا ببیند آیا موفق می شود یک گاه شمار ایام مدرسه را که من در کلاس اسپانیایی و فن بیان نوشته بودم در روزنامه لاپاز به چاپ برساند یا نه. روز یک شنبه همراه با مقدمه تحسین کننده از طرف سردبیر روزنامه به چاپ رسید. سالها بعد وقتی فهمیدم مادرم برای چاپ آن و هفته‌های بعدی پول پرداخت کرده است، دیگر برای خجالت کشیدن خیلی دیر بود. چون ستون فرهنگی من از مدت‌ها پیش روی پاهای خودشون راه می رفتند و به علاوه خبرپرداز روزنامه و منتقد موسیقی هم بودم. از وقتی دیپلمم را با کارنامه‌ای عالی گرفتم، همزمان در 3 مدرسه دولتی شروع به تدریس کلاس‌های اسپانیایی و لاتین کردم. معلم بدی بودم، دوره ندیده، بی علاقه و بی رحم نسبت به کودکان بیچاره‌ای که به عنوان آسان‌ترین راه برای فرار از زورگویی‌های والدینشان به مدرسه می آمدند. تنها کاری که توانستم برایشان بکنم این بود که زیر وحشت از خطکش چوبیم حداقل اشعار مورد علاقه‌ام را از من یاد بگیرند. این همه چیزی است که زندگی به من داد و هیچ کاری هم برای بیشتر درآوردن از آن نکردم. در ساعت بین کلاس ها نهار را در تنهایی می خوردم و ساعت 6 بعد از ظهر به دفتر روزنامه می رفتم تا خبرها را از فضاهای نجومی شکار کنم. ساعت 11 شب با بسته شدن دفتر روزنامه زندگی واقعی من شروع می شد. هفته‌ای 2 یا 3 شب را در محله چینی ها می خوابیدم. با همنمانی آنچنان متنوع که 2 بار به عنوان مشتری سال انتخاب شدم. پس از خوردن شام در کافه روم در همان نزدیکی ها فاحشه‌خانه ای را به طور تصادفی انتخاب می کردم و یواشکی از در پشتی حیاط وارد می شدم. این کار را ابتدا به خاطر حالش می کردم، ولی بعداً تبدیل به روال کارم شد و آن هم به خاطر دهن لقی های دمکلفت‌های سیاسی بود که اسرار دولتی را با معشوقه های یک شبهشان در میان می گذاشتند، بدون اینکه متوجه باشند که افکار عمومی صدای آنها را از پشت تیغه های مقوایی می شنود. طبیعتاً از همین راه بود که شنیدم عذب بودن درمان نشدنی من را به بچه بازی شبانه‌ام نسبت می دهند که تنها با کودکان یتیم خیابان جنایت ارضا می شد. خوشبختانه این را فراموش کردم و یکی از دلایلش هم این بود که چیزهای خوبی را هم که در مورد من گفته می شد می شنیدم که برایم خیلی ارزش داشتند. هیچ وقت دوست خیلی نزدیک نداشتم و آن تعداد کمی هم که نزدیک شدند به نیویورک رفتند. به عبارت دیگر مردند، چون تصور می کنم آنجا جایی است که ارواح معذب برای فراموش کردن حقایق زندگی گذشتهشان به آنجا پناه می برند. از زمان بازنشستگی کار چندانی ندارم جز بردن کاغذهایم در عصرهای جمعه به دفتر روزنامه و یا بعضی کارهای دیگر مثل شرکت در کنسرت‌های هنرهای زیبا، بازدید از نمایشگاه‌های نقاشی در مرکز هنر که عضو مؤسسه آن هستم، هر از چندی شرکت در سخنرانی‌های جمعیت بهبود عمومی و یا یک رویداد بزرگ مثل فصل هنرهای نمایشی در تئاتر آپولو.
در جوانی به سالن‌های سینمایی روباز می‌رفتم که 1 ماه گرفتگی یا سرماخوردگی شدید ناشی از باران‌های بی‌مهار می‌توانست غافلگیرمان کند. اما بیشتر از فیلم به پرنده‌های شب علاقه‌مند بودم که به بهای بلیت ورودی یا مجانی یا نسیه همخوابگی می‌کردند. به هر حال سینما حال من نبود. تنها سفرهای من 4 بار رفتن به جشنهای آذین‌بندی گل در کارتاهنا ایندیاس قبل از 30 سالگیم و سپری کردن 1 شب بعد در لنج موتوری در سفری بعد که برای افتتاح 1 فاحشه‌خانه متعلق به آقای ساکرامنتو مونتیل از طرف او به سانتا مارتا دعوت شدم. از نظر زندگی داخلی کمخور و ساده خورم. وقتی دامیانا پیر شد و دیگر در خانه غذا نمی پخت، تنها غذای مرتب من کوکوی سیب زمینی در کافه روم بعد از بسته شدن روزنامه بود. و بدین منوال در آستانه 90 سالگیم بی نهار مانده بودم و در انتظار خبری از روزا کابارکاس نمی توانستم حواسم را روی نوشته ها متمرکز کنم. جیرجیرک ها در گرمای 2 بعد از ظهر سر و صدا می کردند و گردش خورشید روی پنجره ها مجبورم کرد که 3 بار محل نانو را عوض کنم. همیشه به نظرم می رسید که روزهای تولد من گرمترین روزهای سالند و یاد گرفتم که آنها را تحمل کنم. آن روز حال و حوصله‌ام اجازه این را هم نمی داد. در ساعت 4 سعی کردم با شنیدن 6 سویت برای ویولنسل از سباستیان باخ با آخرین اجرای پابلو کاسالز به خودم آرامش دهم. به نظر من از همه موسیقی های دیگر آرامش بخش ترند. اما به جای آرامش همیشگی دچار رخوت شدم. با قطعه دوم که به نظرم کمی بیرمق است به چرت افتادم و در خواب صدای ناله ویولنسل با ناله قایق تنهایی که دور می شد در هم آمیخت. درست در همین وقت تلفن بیدارم کرد و صدای زنگ زده روزا کابارکاس مرا به زندگی برگرداند. گفت مثل دیوونه ها شانس داری. یه جوجه بوقلمونی برات پیدا کردم که از هر چی فکر میکردی بهتره. اما یه اشکالی داره. به زحمت 14 سالش میشه. بدون اینکه منظورش را فهمیده باشم به شوخی گفتم اگه قرار باشه پوشکشم عوض کنم برام مهم نیست. گفت برای تو که نمیگم، ولی غرامت 3 سال زندون رفتنشو کی میده؟ هیچ کس قرار نبود غرامتی بپردازد، مخصوصا او. خرمنش را از میان کم سن و سالانی که برای خرید به مغازه او می رفتند برداشت می کرد. فوت و فن کار را یادشان می داد و شیرهشان را آنقدر می کشید تا زندگیشان از فاحشه های فارغ التحصیل فاحشه خانه قدیمی نگروفمیا نیز خرابتر می شد. هیچ وقت جریمه ای نپرداخته بود چون حیات خانهش پاتوق مقامات محلی بود. از فرماندار گرفته تا پایین رتبه ترین کارمندان و قابل تصور نبود که اگر صاحب خانه هوس انجام کار خلافی داشته باشد از قدرت و حمایت چیزی کم و کسر بیاورد. به هر حال هدف از این تقلاهای ساعت آخر چانه زدن و بهره برداری بیشتر از انجام خدماتش بود. هرچه مجازاتش بیشتر قیمتش هم گرانتر. تفاوت قیمت با اضافه کردن 2 پزو روی سرویس مرتب شد و قرار شد که ساعت 10 شب با 5 پزو نقد و پرداخت از پیش در خانه‌اش حاضر باشم. نه حتی 1 دقیقه زودتر، چون دخترک باید خواهر و برادرهای کوچکش را غذا میداد و میخواباند و مادرش را که به خاطر روماتیسم زمینگیر شده بود به رخت خواب میبرد. 4 ساعت وقت بیشتر باقی نمانده بود و همینطور که زمان میگذشت قلب من هم از تشویش چنان پر میشد که نفس کشیدن را برایم سخت میکرد. تلاش بیهوده‌ای کردم تا با تشریفات لباس پوشیدن وقت را بگذرانم.
کار تازه‌ای نبود که بکنم. حتی دامیانا هم میگوید تشریفات لباس پوشیدن من به سادگی یک کشیش است. تیغ صورتم را برید. باید صبر می کردم تا آب دوش که به خاطر تابش گرمای آفتاب به لوله ها داغ شده بود خنک شود و با اندک تلاشی که برای خشک کردنم با حوله به خرج دادم باز دوباره عرق کردم. به اقتضای شب لباس پوشیدم. کت و شلوار کتانی سفید، پیراهنی با راههای آبی و یقه آهاردار، کراواتی از ابریشم چینی، کفش‌های براق سفید و دودی و ساعت طلایی جیبی که با زنجیری به جا دکمه‌ای بسته می‌شد و بالاخره کمر شلوارم را رو به توتا کردم تا لاغریم معلوم نشود. من به خسیس بودن معروفم، چون هیچ کس نمی‌تواند تصور کند با جایی که زندگی می‌کنم بتوانم آن همه فقیر باشم. اما واقعیت این است که با شبی مثل آن شب خیلی پایم را از گلیم خودم درازتر کردم. از صندوق پسندازی که زیر تختم جاسازی شده بود 2 پزو برای اجاره اتاق، 4 پزو برای خانم رئیس، 3 پزو برای دخترک و 5 پزو برای شام و مخارج متفرقه احتمالی برداشتم. به عبارت دیگر همان 14 پزویی که روزنامه ماهانه بابت مقالات روزهای یکشنبه به من میداد. آنها را در یک جیب مخفی داخل کمربندم گذاشتم و با یک عطرپاش به خودم ادکلن لانمن و بارکلی زدم. صدای ضربه وحشتناک را حس کردم و با اولین ناقوس ساعت 8 پلکانهای تاریک را کورمال و عرق کرده از ترس پایین آمدم و به شب مشعشع قبل از 90 سالگیم وارد شدم. هوا خنک شده بود. در گذر کلن گروهی از مردان تنها در میان تاکسی هایی که در کنار خیابان به حالت روشن توقف کرده بودند با سر و صدای زیادی در مورد فوتبال مجادله می کردند. یک گروه جاز زیر درختان پرشکوفه ماتاراتون والس بیرمقی را می نواخت. یکی از روسپیان بیچاره که مشتریان خود را از میان صاحب منصبان خیابان محضردارها شکار می کنند از من سیگار همیشگی را خواست و من هم جواب همیشگی را دادم. 33 سال و 2 ماه و 16 روزه که ترک کردم. وقت عبور از مقابل میله طلایی خودم را در ویترین های روشن برانداز کردم. از آنچه خودم حس می کردم پیرتر و بد لباستر بودم. کمی قبل از ساعت 10 سوار یک تاکسی شدم و برای اینکه راننده نفهمد واقعا به کجا می روم از او خواستم که مرا به گورستان انیورسال ببرد. با شیطنت از آینه مرا نگاه کرد و گفت اینجوری منو نترسون آقای فهمیده، کاش خدا منم مثل تو اینطوری زنده نگه می داشت. چون پول خورد نداشت با هم مقابل گورستان پیاده شدیم و مجبور شدیم برای خورد کردن پول به مقبره برویم. یک بار فکستانی که مستهای آخر شب در آنجا برای مرده هایشان گریه می کردن. وقتی حساب راننده را پرداخت می کردم خیلی جدی گفت واسه باش جناب، خونه رضا کابارکاس اصلا اون چیزی نیست که سابق بوده. نتوانستم حداقل از او تشکر نکنم و مثل همه مردم ایمان آوردم که زیر آسمان هیچ رازی نیست که از راننده های گذر کلن مخفی بماند. وارد محله فقیرانه‌ای شدم که با آنچه در دوران خودم می شناختم شباهتی نداشت. همان خیابان‌های عریض با شنهای گرم و خانه‌هایی با درهای باز، دیوارهای تخته‌ای کپک زده، سقف‌هایی از برگ نخل و حیاط‌هایی مفروش از سنگ ریزه. اما مردمش آرامش گذشته‌ها را از دست داده بودند. در بیشتر خانه‌ها خوشگذرانی‌های جمعه شب‌ها برقرار بود، با صدای طبل‌ها و سنج‌ها که در اندرون آدمی طنین می‌انداختند.
هر کسی می توانست با پرداخت نیم پزو به هر کدام از محفل‌هایی که دوست داشت وارد شود و یا در مجاورت خانه بایستد و مجانی برقصد. از خجالت به خاطر لباسهای آنچنانی که به تن داشتم با تشویش راه می رفتم. اما هیچ کس به من توجهی نداشت به جز مرد سیاه ژنده پوشی که در پشت در خانه‌ای در حال نشسته چرت میزد و از ته دل خطاب به من فریاد کشید: خداحافظ دکتر، خوش بگذره. غیر از این که از او تشکر کنم چه کار دیگری می توانستم انجام دهم؟ قبل از اینکه به آخرین سربالایی برسم 3 بار مجبور شدم نفس تازه کنم. از آنجا ماه بزرگی را دیدم که در افق بالا آمده بود، ولی یک وضعیت اضطراری و پیش بینی نشده شکمم را نسبت به عاقبت کار هراسان کرد. اما آن نیز به خیر گذشت. انتهای خیابان، جایی که محله به جنگلی از درختان میوه ختم میشد، وارد مغازه روزا کابارکاس شدم. شباهتی به گذشتش نداشت. بی سر و صداترین و به همین دلیل هم از معروفترین خانم‌های رئیس بود. زنی با هیکلی بزرگ که می‌خواستیم او را به خاطر جثه عظیم و مهارتش در خاموش کردن آتش به عنوان افسر آتش نشانی تاجگذاری کنیم. اما تنهایی با آنچنان مهارتی بدنش را نحیف، پوستش را سوخته و صدایش را تیز کرده بود که بیشتر به دخترکی پیر شبیه بود. از گذشته ها فقط دندانهای کاملش با یکی از آنها که برای لوندی روکش طلا گذاشته بود باقی مانده بودند. برای شوهرش که بعد از 50 سال زندگی مشترک مرده بود دائم در لباس عزا بود و به خاطر مرگ پسرش که او را مدام در معاملات خلافش کمک میکرد یک کلاه مشکی لبه‌دار هم اضافه شده بود. تنها چشمهای براق و شرورش زنده بودند و از آنها فهمیدم که خلق و خوی او عوض نشده است. نوری ضعیف در سقف مغازه روشن بود و تقریباً هیچ چیز برای فروش در قفسه ها وجود نداشت و حتی به درد نمای صورت کسب و کاری نمیخورد که دهن به دهن همه میدانستند چیست، اما هیچ کس از بیرون آن را تشخیص نمیداد. روزا کابارکاس سرگرم راه انداختن یک مشتری بود که با نوک پا وارد شدم. نمیدانم واقعا مرا نشناخت و یا برای اینکه حالتش را حفظ کرده باشد تظاهر کرد. روی نیمکت انتظار نشستم تا فارغ شود و سعی کردم در حافظم او را آنطور که می شناختم به یاد آورم. آن وقتها که هر دو سر حال بودیم بیشتر از 2 بار مرا از وضعیت اضطراری نجات داده بود. فکر می کنم ذهنم را خواند چون به طرف من چرخید و با دقت براندازم کرد. آهی غم‌آلود کشید و گفت: زمان بهت اثر نمی کنه. خواستم تملقش را گفته باشم. گفتم: ولی به تو اثر میکنه. خیلی بهتر شدی. با حاضر جوابی گفت: جدی میگم، حتی اون صورت مثل کله اسب مردتم یکم زنده شده. با شیطنت گفتم: آخه آخرش رو عوض کردم. سر حال آمد و گفت: تا اونجا که یادم میاد یه چیزی مثل دسته پاروی کشتی برقی داشتی. اخلاق اون چطوره؟ به بیراه زدم. تنها فرقم با اون وقتا که هم دیگه رو میدیدیم اینه که بعضی وقتا کونم میسوزه. بیماری را آنا تشخیص داد. مال استفاده نکردنه. گفتم ازش همون استفاده یو میکنم که خدا براش درستش کرده، ولی واقعا از مدتی قبل سوزش داشت، به خصوص شبهایی که قرص ماه کامل بود. روزا جعبه خیاطی را جستجو کرد و در یک شیشه کرم سبز رنگ را که بوی مرهمی خاص میداد باز کرد. به دخترک بگو که اینجوری با انگشتاش بماله بهت. انگشت اشاره‌اش را با ظرافتی ماهرانه حرکت میداد. جوابش را دادم که شکر خدا بدون مالیدن روغن هم میتوانم گلیم خودم را از آب بیرون بکشم. مسخره‌ام کرد. استاد ببخشید.
و رفت سر اصل مطلب. گفت دخترک از ساعت 10 تو اتاقه، زیبا و تمیز و مؤدبه، ولی از ترس مرده، چون یکی از دوستاش که با یه حمال اهل گای را فرار کرده بود با 2 ساعت خون ریزی تموم کرد. ولی خب دیگه برای همینه که اهالی گای را مشهورن، چون اونا قاطرم مجبور میکنن که آواز بخونه. بیچاره بعد از همه تازه مجبور تموم روزو توی کارخونه دکمه بدوزه. خب این که شغل زیاد سختی نیست. مردا اینطوری فکر میکنن، اما از کوکندنم سخت‌تری. و نیز اعتراف کرد که جوشانده ای خاص از گل گاف زبان به دخترک داده که هنوز هم خواب است. ترسیدم که محبتش به دخترک بهانه دیگری برای بالا بردن قیمت باشد، ولی گفت نه، حرف من طلاست، عوض نمیشه. با قوانینی ثابت و همیشگی همه چیز جدا جدا حساب میشه، نقد و از پیش. و همینطور هم شد. در عبور از حیات پشت سرش راه افتادم. از بد راه رفتنش به خاطر پاهای ورم کرده در جوراب‌های پنبه‌ای زمخت و پوست پلاسیده بدنش متأثر شدم. قرص ماه داشت به وسط آسمان می رسید و دنیا گویی در آب‌های سبز رنگ غرق شده بود. نزدیکی های مغازه آلاچیقی با برگ های نخل و 4 پایه هایی با روکش چرمی و ننوهایی که به چنگک ها آویزان بودند برای خوشگذرانی های کارمندان دولتی برپا شده بودند. در حیات پشتی، جایی که جنگل درختان میوه شروع می شد، دالانی از 6 اتاق خشتی با پنجره هایی از تور برای محافظت از پشه قرار داشت. تنها اتاق اشغال شده نیمه روشن بود و تونیا لانگرا در رادیو آهنگی با مضمون عشق‌های بی سرانجام می‌خواند. روزا کابارکاس جان گرفت و گفت آوازای عاشقونه بولرو اصل زندگیه. با او موافق بودم، اما تا امروز جرأت نکرده بودم این را بنویسم. در را فشار داد. یک لحظه داخل شد و باز بیرون آمد و گفت هنوز خوابه. خیلی خوبه اگه بذاری هر چقدر نیاز داره استراحت کنه. شب تو طولانی تر از مال اونه. این حرفش به من برخورد. یعنی میگه چی کار کنم؟ با آرامش غیر منتظره‌ای گفت خودت میدونی، بی خودی بهت نمیگن آدم فهمیده. نیم چرخی زد و مرا با دهشت تنها گذاشت. جای فرار نبود. با قلبی منقلب وارد اتاق شدم و دخترک را برهنه و بی‌پناه در تخت خواب بزرگ اجاره‌ای همانطور که از مادر زاده شده بود خفته یافتم. در روشنایی تندی که از سقف میتابید و هیچ جزئیاتی را نادیده نمیگذاشت به پهلو و رو به در خوابیده بود. روی لبه تخت نشستم و با حواس 5گانه افسون شدم به او دقت کردم. قهوه‌ای و ولرم بود. آنچنان آرایش و پیرایشش کرده بودند که حتی کرک‌های نورستش هم از نظر دور نیفتاده بود. موهایش را فر زده بودند و ناخن‌های دست و پایش را لاکی براق و طبیعی. اما پوست به رنگ شیره قند او به نظر زبر و مراقبت نکرده می رسید. سینه های تازه تولد یافته‌اش به سینه پسرکان می مانست که با نیروی جادویی جوانه زده و آماده شکفتن بود. بهترین قسمت بدن او پاهای کشیده‌اش با قدم‌هایی سبک و انگشتانی بلند و حساس شبیه دست‌ها بود. با وجود باد بزن سقفی باز بدنش خیس از عرق براق بود و هرچه شب به پیش می رفت گرمای هوا هم تحمل ناپذیرتر می شد. نمی شد صورت سرسری نقاشی شدهش را تجسم کرد.
لایه زخیم آرد برنج با 2 وصله رنگین روی گونه هایش، مژه های مصنوعی، ابروها و پلک هایی دودی که گویی با دوده رنگ شده بودند، لبهای برجسته با روکشی از شکلات. اما نه آرایش ها و نه پیرایش نمی توانستند صفتهای اصلی او را پنهان کنند. بینی مغرور، ابروهایی پیوسته و لبهایی محکم به هم فشرده. به نظرم شبیه به یک گاو جنگی آرام بود. ساعت 11 به عادت همیشگی به دستشویی رفتم، جایی که لباسهای فقیرانه و با وسواس تا شده او روی صندلی قرار داشتند. لباس نخی کتانی با پروانه های مهر شده بران، تونوکه‌ای زرد رنگ و لباسهایی از جنس کنف. روی لباسها دستبندی ارزان قیمت بود، زنجیری بسیار ظریف با مدالی از مریم باکره. در تاقچه دستشویی یک کیف دستی با یک مداد لب، جعبه رنگ آرایش، یک کلید و مقداری پول خرد قرار داشت. همه چیز آنچنان ارزان و مستعمل بود که نمی توانستم کسی را فقیرتر از او تصور کنم. لباسهایم را درآوردم و برای آنکه شلوارم از اتو نیفتد و آهار پیراهن ابریشمیم خراب نشود، آنها را با دقت در جا لباسی جا دادم. در آبریزگاه، همانطور که فلورانس دودیوس از کودکی به من یاد داده بود، برای آنکه اطرافم را خیس نکنم به طور نشسته ادرار کردم و هنوز، البته بدون خودستایی، با ریزش فوری و مدام مثل کره اسب‌هایی کوهستانی. قبل از خروج به آینه دستشویی نگاهی انداختم. اسبی که از روبرو مرا نگاه می کرد نمرده بود. محزون بود، با قبقبی بزرگ، پلک‌های پفالود و یال‌هایی آشفته که روزگاری رشک گیسوی نوازندگان بود. به او گفتم: توف، اگه منو نخواد چی؟ سعی کردم بیدار نشود و برهنه در تخت نشستم و با چشمانی که به بازی‌های نور قرمز عادت کرده بود وجب به وجب براندازش کردم. نوک انگشت اشاره‌ام را در طول ستون خیس فقراتش لغزاندم و وجود او همچون تارهای چنگ از درون به لرز افتاد. با خرناسی به سوی من چرخید و مرا در هوای تنفسش پیچید. با انگشت شست و اشاره بینیش را فشار دادم. تکانی خورد، سرش را عقب کشید و بدون اینکه بیدار شود پشتش را به من کرد. با وسوسه‌ای غیر مترقبه سعی کردم با زانوهایم پاهایش را از هم باز کنم. در 2 تلاش اول با منقبض کردن ماهیچه هایش مقاومت کرد. در گوشش خواندم: در رخت خواب نازک اندامی را فرشته ها در بر گرفتند. کمی آرام گرفت. جریانی گرم در رگ‌هایم بالا گرفت و حیوان بازنشسته و آرام درونم از خوابی طولانی برخاست. مضطربانه التماسش کردم: نازک اندام، روح من. ناله‌ای محزون کرد و از رانهایم گریخت. پشتش را به من کرد و همچون حلزون در لاک خود پیچید. شربت گلگاف زبان به همان اندازه که بر او، بر من هم مؤثر واقع شد، چون هیچ اتفاقی نیفتاد، نه بر او و نه بر هیچ کس دیگر. اما برایم مهم نبود. از خود می‌پرسیدم بیدار کردنش چه فایده دارد، وقتی که خود را آنچنان تحقیر شده و مغموم حس می کردم، سرد همچون ماهی. ناقوس‌های ساعت 12 شب با صدای صاف و واضح طنین انداختند و بامداد 29 اوت روز شهادت یحیای تعمید دهنده آغاز شد. کسی با صدای بلند در خیابان گریه می کرد و هیچ کس به او توجهی نداشت. برای او دعا کردم، اگر به دردش می‌خورد، و برای خودم هم به شکرانه نعمت‌هایی که دریافته بودم. و کسی می‌پندارد آنچه گذشت و آنچه دیده شد بیش از آن است که گفته شد. دخترک در خواب ناله کرد
و برای او هم دعا کردم. الهی هرچی خیره برات پیش بیاد. بعد رادیو و چراغ را برای خوابیدن خاموش کردم. سحر بدون اینکه یادم باشد کجا هستم بیدار شدم. دخترک همچنان به حالت جنینی و پشت به من خوابیده بود. احساس مبهمی داشتم. او را در تاریکی دیده و ریزش آب را در آبریزگاه شنیده بودم. اما ممکن هم بود که فقط در خواب من اتفاق افتاده باشد. برای من این وضع تازگی داشت. ترفندهای اغواگری را نمی دانستم و همیشه معشوقه های یک شبه را به تصادف و بر حسب قیمت و نجذابیت آنها انتخاب کرده بودم. با عشق بازی بی عشق، بیشتر وقتها نیمه پوشیده و همیشه در تاریکی تا خود را بهتر از آنچه بودیم تصور کنیم. آن شب لذت بیمانند اندیشیدن به زنی خفته را بی جبر امیال و رنج شرم کشف کردم. ناآرام از اینکه یادداشت‌های هفتگیم باید قبل از ساعت 12 روی میز تحریریه باشند، ساعت 5 از جا برخاستم. اجابت مزاج سر وقتم را توأم با سوزش هنگام قرص کامل ماه انجام دادم و وقتی زنجیر مخصوص ریزش آب را کشیدم احساس کردم بغض‌های دیرینم در چاهک فرو رفتند. وقتی شاداب و لباس پوشیده به اتاق خواب برگشتم، دخترک در نور نوازش بخش صبحگاهی تاق باز در پهنای تخت خواب با دستهای باز صلیبوار خوابیده و مالک مطلق باکرگی خیش بود. گفتم خدا حفظت کند. تمام پولی را که باقی مانده بود مال او و مال من روی بالش گذاشتم و با بوسه‌ای بر پیشانیش برای همیشه از او خداحافظی کردم. خانه مثل تمام فاحش خانه های وقت سحر نزدیک ترین جا به بهشت بود. برای اینکه با کسی روبرو نشوم از در رو به باغ بیرون رفتم. زیر آفتاب سوزان خیابان سنگینی 90 سالگی خود را حس کردم و دقیقه به دقیقه شروع به شمردن دقایق شبهایی کردم که تا مرگم باقی مانده بود. این خاطرات را در بقایای اندکی که از کتابخانه والدینم به جا مانده و قفسه های آن به برکت پشتکار بیتها در حال فرو ریختن است می نویسم. دست آخر هم برای آنچه در این دنیا برایم باقی مانده است که انجام بدهم لغتنامه های متنوعی را که دارم کفایت می کند. به علاوه 2 مجموعه قصاید ملی نوشته بنیتو گالدس و کتاب کوهستان جادویی که به من آموخت تا شوخ طبیعهای مادرم را که سیل پژمردش کرده بود بفهمم. برخلاف سایر اساسیه منزل و خودم، میزی که روی آن می نویسم با گذشت زمان هنوز خوب و سالم مانده است. دلیلش همین است که آن را پدر بزرگ پدریم که نجار قایق ساز بود از چوب اعلا ساخت. هر روز صبح حتی اگر چیزی برای نوشتن نداشته باشم با چنان نظم و ترتیبی به سراغش رفتم که منجر به از دست دادن عشقهای زندگیم شده است. کتابهای مکمل دم دستم است. 2 دائره المعارف تصویری از آکادمی سلطنتی اسپانیا سال 1903، گنجینه زبان اسپانیایی تالیف سباستیان دکوباروبیا، دستور زبان آندرز بیو و در صورتی که شکی از نظر معانی لغات باشد که غالباً هم هست، لغتنامه نوین ایدئولوژی نوشته خولیو کاسارز به خصوص برای لغتهای مترادف و متضاد و لغتنامه زبان ایتالیایی نیکولا زینگارلی برای استفاده از زبان مادریم که از گهواره آن را آموخته بودم و لغتنامه لاتین که چون مادر آن 2 زبان دیگر است آن را زبان تولدم می‌دانم.
در سمت چپ میز همیشه 5 ورق کاغذ به اندازه اداری برای مقاله های روزهای یکشنبه و محفظه پودر نامه قرار گرفته است که آن را به بالشتک خشک‌کن‌های جدید ترجیح می دهم. در طرف راستم قلم و جاقلمی سبک وزنی با آویزه‌ای طلایی وجود دارد. هنوز هم با حروف شکسته‌ای می نویسم که فلورینا دودیوس به من آموخت برای اینکه خطم شبیه خط اداری شوهرش که تا آخرین نفس یک محضردار رسمی و حسابدار قسم خورده باقی ماند نشود. چندی قبل در روزنامه دستور آمد که برای محاسبه دقیق تر متون و اطمینان بیشتر از حروف چینی از ماشین تحریر استفاده شود. اما هیچ وقت به این کار عادت نکردم و به خاطر امتیاز ناخوشایند قدیمی ترین کارمند بودن همینطور متنها را با دست می نوشتم و بعداً با نوک زدنهای مرغ مانند به ماشین ها از ماشین تحریر استفاده کردم. امروز روز باز نشسته و نه از کار افتاده از امتیاز مقدس نوشتن در خانه برخوردارم. با تلفن قطع شده تا کسی مزاحمم نشود و بدون ممیزی که از بالای شانه هایم در کمین هر آنچه می نویسم باشد. بی سگ و بی پرنده و بی خدمتکار زندگی می کنم. به جز دامیانای با وفا که مرا از دردسرهایی که فکرش را هم نمی کردم نجات داده است و هنوز هم یک روز در هفته با همین حالی که دارد با چشمان و ذهن ضعیف شده برای کارهایی که باید انجام بشود می آید. مادرم در بستر مرگ به من التماس کرد تا وقتی جوانم با زنی سفید ازدواج کنم و حداقل 3 بچه داشته باشم که یکی از آنها دختری باشد هم اسم او که اسم مادر و مادر بزرگشم بود. به فکر این تقاضای مادرم بودم، اما برای من جوانی معنایی داشت که هیچ وقت به نظرم خیلی دیر نمی رسید. تا یک بعد از ظهر داغ که در خانه خانواده پالومار د کاسترو در محله پالومار در اتاقی را اشتباهی باز کردم و هیمنا اورتیز دختر کوچک خانواده که برهنه در اتاق مجاور خوابیده بود غافلگیر شد. پشت به در خوابیده بود، اما چنان سری برگشت و از بالای شانه ها نگاهم کرد که به من فرصت فرار نداد. فقط توانستم بگویم آخ ببخشید. جانم به لب رسیده بود. تبسمی کرد و با طنازی یک غزال به طرف من برگشت و تمام پیکرش را به من نشان داد. تمام فضا از او اشباع شد. کاملا برهنه نبود. در گوشهایش گوشواره هایی با گلهای نارنجی رنگ شبیه المپیاد اثر مانه و دستبندی طلایی در دست راست و گردنبندی با مرواریدهای ریز داشت. فکر نمی کردم که تا آخر عمرم بتوانم چیزی وسوسه کننده تر از آن ببینم و امروز شهادت می دهم که حق با من بود. خجالت زده از حواس پرتیم در را به شدت بستم و تصمیم گرفتم این منظره را فراموش کنم، اما هیمنا اورتیز نگذاشت. توسط دوستان مشترک هدیه می‌فرستاد و یا نامه‌های تحریک‌آمیز می‌نوشت و یا تهدیدهای وحشیانه می‌کرد و چیزی نگذشت که بدون اینکه کلمه‌ای رد و بدل کرده باشیم شایع شد که هر دو دیوانه‌وار عاشق یکدیگریم. مقاومت کردن غیر ممکن بود. چشمانی شبیه گربه وحشی داشت. با لباس و بی لباس، بدنی اغواگر با موهای پرپشت طلایی و انبوه که عطر زنانه آن باعث گریه های شبانه من از شدت عجز می شد. هرچند می دانستم با عشق فرق دارد، اما جذابیت شیطانی او چنان سوزنده بود که با هر فاحشه چشم سبزی که سر راهم قرار می گرفت خودم را تسکین می دادم. هیچ وقت نتوانستم آتش خاطره تخت خواب پارادومار را فراموش کنم و به همین دلیل به خواستگاری رسمی، رد و بدل حلقه و اعلام خبر عروسی قبل از روز نزول روح القدس تسلیم شدم. انفجار این خبر در محله چینی ها بیشتر از محافل اجتماعی صدا کرد.
آنچه ابتدا با تمسخر شروع شد به اختلاف نظری جدی در محافل روشنفکری تبدیل شد که ازدواج ما را بیشتر امری مسخره می دانستند تا مقدس. مراسم نامزدی با تمام آداب و رسوم اخلاقیات مسیحی در ایوانی پر از گلهای ارکیده و سرخس‌های آویزان در منزل نامزدم انجام گرفت. ساعت 7 شب با لباس سفید کتانی و هدیه‌ای از صنایع دستی و یا شکلات سوئیسی می آمدم و تا ساعت 10 شب با رمز و اشاره تحت نظارت عم آرهنیدا که مثل کشیشچیان داستانهای عاشقانه آن دوران از همان چشم به هم زدن اول به خواب می رفت حرف می زدیم. هرچه بیشتر یکدیگر را می شناختیم، هیمنا درنده تر می شد و هرچه هوای ماه ژوئن بیشتر رو به شرجی می رفت، نیم تنه و دامن خود را نازکتر می کرد و قابل تصور است که در بازی سایه روشن نور چه قدرت تخریب کننده ای داشت. 2 ماه پس از نامزدی حرفی برای گفتن نداشتیم و بدون اینکه مستقیما چیزی بگوید با بافتن کفش‌های کامبایی برای نوزاد مسئله بچه را پیش کشید. من نامزد سر به زیر با او شروع کردم به یادگیری فن بافندگی و بدین منوال اوقات ما تا وقت باقی مانده به مراسم عروسی به بیهودگی سپری می شد. من با بافتن کفش‌هایی به رنگ آبی برای نوزاد پسر و او به رنگ صورتی برای دختر تا معلوم شود چه کسی برنده خواهد شد، تا اینکه تعداد کفشک‌ها برای بیش از 50 نوزاد کفایت می‌کرد. قبل از اینکه ساعت 10 اعلام شود سوار یک درشکه می شدم و به محله چینی ها می رفتم تا شبم را در آرامش خدادادی زندگی کنم. مراسم پرسر و صدای ودا با مجردی که در محله چینی ها برای من گرفته می شد خلاف جهت شبنشینی های رسمی محافل اجتماعی حرکت می کرد. تناقضی که به درد این می خورد که بفهمم واقعاً کدام یک از این 2 دنیا متعلق به من است. تصور می کردم که هر دو، ولی هر کدام به جای خود، چون از هر یک دیگری را می دیدم که همچون کشتی هایی که در میانه دریا از یکدیگر دور می شوند با ناله هایی دلخراش دور می شد. شب قبل از عروسی مراسم رقص در ید قدرت الهی شامل یک برنامه اختتامی بود که فقط ممکن است به فکر کشیشی خطور کند که در نفس اماره رسوب کرده است. کارکنان زن را تور عروسی با تاج گلهایی از بهار نارنج پوشاند تا با من عقدی ملکوتی ببندند. شبی بود پر از توهین به مقدسات که در آن 22 نفر از آنها سوگند عشق و اطاعت خوردند و من هم به نوبه خود به آنها وعده وفاداری و تأمین معاش حتی تا بعد از مرگم را دادم. از شدت دلواپسی غیرقابل درمان خوابم نمی برد. از صبح سحر شروع کرده بودم به شمارش گذر قدم عقربه ها در ساعت کلیسا تا صدای ناقوس های هراس‌آور ساعت 7 شب که باید در کلیسا حاضر می شدم. زنگ تلفن از ساعت 8 شروع شد. طولانی، وحشت‌آور و غیر مترقبه و بیش از 1 ساعت طول کشید. کمی قبل از ساعت 10 در خانه به صدا درآمد. اول با مشت و بعد با فریاد صداهای آشنا و نفرت آلود. می ترسیدم در را از جا بکنند، اما در ساعت 11 خانه همچون آرامش بعد از هر فاجعه بزرگی ساکت شد. بعد برای او و برای خودم گریه کردم و از ته دل دعا کردم که هرگز در عمرم با او روبرو نشوم. یکی از قدیسین حرف مرا نصف شنید، چون هیمنا اورتیز همان شب از مملکت خارج شد و تا 20 سال بعد متأهل و با 7 بچه که می توانستند بچه های من باشند برنگشت. با این آبروریزی اجتماعی زحمت زیادی کشیدم تا کار و ستون هفتگیم را در روزنامه لاپاز از دست ندهم. اما به این دلیل نبود که مقالات من به صفحه 11 منتقل شد.
بلکه به دلیل سرعت کورکورانه‌ای بود که قرن 20 می آمد. توسعه اسطوره شهر شد و همه چیز عوض شد. هواپیماها پرواز کردند. کارمندی کیسه نامه‌ای را از یک هواپیمای یونکر پرتاب کرد و پست هوایی اختراع شد. تنها چیزی که بر همان روال سابق ادامه یافت یادداشت‌های من در روزنامه بود. نسل جدید با آنها همچون اجساد مومیایی گذشته که باید نابود می شدند دست به گریبان شد. اما من آنها را بر همان روال سابق و بی تغییر در مقابل امواج نوگرایی نگاه داشتم. نسبت به همه چیز کر بودم. 40 سال ادامه داده بودم، اما روزنامه نگاران جوان آن را ستون نافهم حرامزاده نام گذاشته بودند. مدیر آن زمان مرا در دفتر کارش احضار کرد و از من خواست که خود را با امواج جدید هماهنگ کنم. با حالت رسمی و درست مثل اینکه او همین حالا آن را اختراع کرده باشد به من گفت: دنیا داره پیش میره. گفتم آری، اما هنوز هم دور خورشید میگردد. چون نتوانستند خبر پرداز دیگری پیدا کنند، یادداشت‌های هفتگی من ادامه یافت. امروز میدانم که حق با من بود و چرا. نسل جوانان آن دوره حریص به زندگی کلاً آینده را فراموش کردند تا اینکه واقعیت به آنها آموخت که آینده آنگونه که آرزو می کردند نشد و غم گذشته ها را خوردند. مقالات هفتگی من همچون کتیبه های باستانشناسی در میان خرابه های گذشته بود و متوجه شدند که نه فقط برای پیرها بلکه برای جوانانی هم که از پیری نمی ترسند نوشته شده. بار دیگر مقالات من به بخش سردبیری و در شرایط به خصوصی حتی به صفحه اول منتقل شد. هر کس از من سوال کند همیشه راستش را به او میگویم. فاحشه ها وقتی برای ازدواج کردن برایم باقی نگذاشتند. با این حال باید قبول کنم که تا سال روز 90 سالگیم وقتی از خانه روزا کابارکاس به این تصمیم که دیگر سر به سر سرنوشت نگذارم بیرون آمدم، این توضیح را نداشتم. خود را کس دیگری حس می کردم. حالم با دیدن آدم هایی که پشت حصارهای آهنی دور پارک افتاده بودند عوض شد. دامیانا خم شده و مشغول تمیز کردن کف اتاق بود و جوانی رانهایش در آن سن و سال لرزش قدیمی را در من بیدار کرد. باید حس کرده باشد چون همان وقت با دامنش آنها را پوشاند. نتوانستم جلوی وسوسه سوال کردن را بگیرم. دامیانا، راستشو بگو، یاد چی میافتی؟ گفت یاد چیزی نیفتاده بودم، ولی سوال شما یادم انداخت. در سینم احساس فشار می کردم. گفتم من هیچ وقت عاشق نشدم. او در جواب گفت ولی من چرا؟ بدون اینکه از کارش دست بکشد ادامه داد 22 سال برای شما گریه کردم. ناگهان قلبم از جا کنده شد. دنبال یک راه فرار می گشتم. به او گفتم شاید می تونستیم زوج خوبی بشیم. او گفت کار بدی می کنید که الان به من میگید، چون دیگه به هیچ دردی نمیخوره. وقتی از خانه خارج می شد خیلی راحت و طبیعی به من گفت شاید باور نکنی ولی شکر خدا هنوز باکرم. کمی بعد متوجه شدم که در جا به جای خانه گلدانهای گل سرخ گذاشته بود و کارتی روی بالشم. آرزو دارم که 100 ساله شوی. با این طعم تلخ در مذاقم نشستم و یادداشت‌هایی را که از روز قبل نیمه تمام گذاشته بودم ادامه دادم. در کمتر از 2 ساعت 1 نفس آن را تمام کردم و مجبور شدم عقده‌های دلم را آنطوری خالی کنم که کسی صدای ناله هایم را نشنود.
بر اثر یک الهام ناگهانی تصمیم گرفتم به عنوان آخرین کلامی که به عمری دراز و آبرومند پایان میداد، بیان که مرگ من موجب آن شده باشد، مقاله را تمام کنم. قصد داشتم آن را در نگهبانی روزنامه بگذارم و به خانه برگردم، اما نتوانستم. تمام کارکنان منتظر من بودند تا تولدم را جشن بگیرند. ساختمان اداری در حال تعمیر و داربست ها و نخاله ها همه جا پخش بودند، اما به خاطر جشن کار تعطیل شده بود. روی یک میز چوبی نوشیدنی ها و هدایای پیچیده شده در کاغذ های رنگی قرار داشت. گیج از برق نور دوربین ها با همه عکس یادگاری گرفتم. از اینکه خبرنگاران رادیو و سایر روزنامه های شهر آنجا بودند خوشحال شدم. خبر روزنامه محافظه‌کاران، الهرالدو روزنامه صبح لیبرال ها و ناسیونال روزنامه عصر که سعی می کرد تنش‌های نظم عمومی را با جزوات شهوانی تسکین دهد. جمع بودنشان با هم هیچ تعجبی نداشت، چون در روحیه این شهر همیشه از این نکته استقبال شده بود که حتی وقتی ژنرال ها جنگ همه جانبه مطبوعاتی را با یکدیگر تدارک می‌بینند، دوستی میان سربازان دست نخورده باقی بماند. ممیز رسمی آقای هرونیمو اورتگا هم خارج از وقت اداری آنجا بود. او را مرد نفرت آور ساعت 9 می نامیدیم، چون همیشه درست همین ساعت از شب با قلم خونریزش وارد می شد. همانجا می ماند تا مطمئن شود حتی یک کلمه در چاپ فردا از زیر دستش در نرفته باشد. از من به خاطر ابداعاتم در دستور زبان و یا به خاطر اینکه کلمات ایتالیایی را هر وقت که به نظرم گویاتر از کلمات اسپانیایی می رسید بدون گیومه به کار می بردم که قاعدتاً استفاده مشروع از زبانهای همریشه است، نوعی دلخوری شخصی داشت. پس از 4 سال با هم کلنجار رفتن، هر دو یکدیگر را به عنوان خاری در روح خود پذیرفته بودیم. منشی‌ها کیکی را با 90 شمع روشن که برای اولین بار مرا با شمار سالهای زندگیم روبرو می کرد به سالن آوردند. وقتی برایم تولدت مبارک می خواندند، به زحمت اشک خود را نگاه داشتم و به هیچ دلیلی به یاد دخترک افتادم. احساس دلخوری نبود، بلکه ترحمی دیررس برای موجودی بود که انتظار نداشتم دوباره او را به یاد آورم. فرشته خیال گذر کرده بود که کسی کارتی را برای بریدن کیک در دستم گذاشت. هیچ کس از ترس مسخره شدن جرأت نکرد سخنرانی کوتاهی ایراد کند. من که ترجیح می دادم بمیرم تا جواب دهم. برای خاتمه دادن به مهمانی، رئیس تحریریه که هیچ وقت هم از او چندان خوشم نمی آمد، همه را به واقعیت بیرحم برگرداند. خب حالا نباید ساله گرامی، مقالت کو؟ در واقع تمام بعد از ظهر سوزش آن را در جیبم مثل آتش حس می کردم. اما آنچنان تحت تاثیر احساسات قرار گرفته بودم که دلم نمیخواست با اعلام استعفای خود مهمانی را خراب کنم. گفتم این مرتبه مقاله‌ای در کار نیست. رئیس تحریریه برای قصوری که از قرن قبل سابقه نداشت از من رنجید. گفتم شب سختی رو گذروندم که امروز صبح مثل خنگا از خواب پا شدم. حداقل برای یه بارم که شده اینو بفهم. با طنز نیشداری گفت حداقل باید همینو می نوشتی. خواننده ها خوششون میاد به طور دست اول بفهمن زندگی در 90 سالگی چجوریه. یکی از منشی‌ها مداخله کرد. شاید یه راز مگو باشه، مگه نه؟ رگباری سوزان صورتم را سرخ کرد. فکر کردم لعنت به این شرم بی‌محل. یکی دیگرشان مرا با انگشت نشان داد. به نگاه کنین، هنوزم صورتش از خجالت قرمز میشه. فضولی او بیشتر باعث سرخ شدنم شد. منشی اولی گفت احتمالاً دیشب شب حمله بوده. واقعا که چه حسرتی. مرا بوسید و صورتم را رنگی کرد. عکاس ها به جنب و جوش افتادند. مقاله را به رئیس تحریریه دادم و گفتم که قبلا شوخی کردم.
این هم از مقاله. و گیج از میان سر و صداها و کف زدنها فرار کردم تا وقتی یادداشت استعفای مرا که به نیم قرن کار پردرد سرپایان میداد باز می کردند آنجا نباشم. وقتی بسته های هدیه را در خانه باز می کردم هنوز هم دچار هیجان بودم. حروفچین ها یک دستگاه قهوه جوش شبیه آن ستای دیگر که در جشن تولدهای دیگرم گرفته بودم هدیه کرده بودند. چاپچی ها مجوز گرفتن یک گربه پشمالو از پرورشگاه شهرداری و مدیریت هم یک پاداش سمبولیک داده بود. منشی‌ها 3 شورت ابریشمی که اثر بوسه هایشان بر آنها مهر شده بود و نوشته‌ای که آمادگی خود را برای پایین کشیدن آن اعلام کرده بودند هدیه کردند. یادم افتاد که یکی از قشنگی‌های پیری اقباگری‌های دوستان جوانی است که فکر می‌کنند ما خارج از سرویسیم. هیچ وقت نفهمیدم چه کسی صفحه 24 قطعه پیش درآمدهای شوپن اجرای استفان اسکناس را برایم فرستاد. روزنامه نگارها اکثرا کتابهای روز را هدیه داده بودند. هنوز باز کردن هدیه ها را تمام نکرده بودم که روزا کابارکاس با سؤالی که دلم نمیخواست بشنوم به من تلفن کرد. و دخترک چه شد؟ همینطوری گفتم هیچی. روزا کابارکاس گفت این هیچی باعث شد بیدارش نکنی؟ یه زن هیچ وقت مردی که برای بار اول بهش کم بها بده نمیبخشه. بهانه آوردم که نمیشه که یه دختر فقط برای دکمه دوختن این همه خسته باشه. شاید خودشو از ترس به خواب زده بود. روزا گفت فعلا مشکل اینه که فکر میکنه تو دیگه ازت کاری بر نمیاد و منم دوست ندارم که این قضیه رو 4 طرف بازار جار بزنه. نگذاشتم غافل گیرم کند. گفتم حتی اگه اینطوری هم باشه حالشون قدر قطع‌انگیز بود که نمیشد روش حساب کرد. چه خواب بود و چه بیدار مثل گوشت بیمارستان میموند. روزا کابارکاس صدایش را پایین آورد. اشکال از عجله‌ای بود که توی این معامله شد ولی علاج داره. حالا خودت میبینی. قول داد که از دخترک اعتراف بگیرد و یا اگر لازم شد پول را پس بگیرد. نظرت چیه ها؟ گفتم ول کن دیگه، طوری نشده که. در عوض به خودم ثابت شد که دیگه مال اینجور از سواریا نیستم. از این نظر حق با دخترکه، دیگه به درد نمیخورم. و گوشی را گذاشتم. از نوعی احساس آزادی اشباع شدم که در تمام عمرم نشناخته بودم و عاقبت از نوعی بردگی نجات یافتم که از 13 سالگی مرا در بند کرده بود. ساعت 7 شب به عنوان میهمان افتخاری کنسرت ژاک تیبالت و آلفرد کورتوت با اجرای باشکوه سونات برای پیانو و ویولون سزار فرانک به سالن هنرهای زیبا دعوت شده بودم. در میان پرده تعریف و تمجیدهای زیادی شنیده میشد. استاد پدرو بیاوا موسیقیدان بزرگ ما تقریباً کشان مرا به پشت صحنه برد تا به نوازندگان معرفیم کند. آنقدر دستپاچه بودم که به نوازندگان به خاطر سوناتی از شومان که اجرا نکرده بودند تبریک گفتم و یک نفر از میان حضار با لحن بدی مرا تصحیح کرد. مسئله اشتباه کردن 2 سونات به دلیل نادانی در محافل محلی پیچید و به خاطر تلاش مذبوحانه‌ای که بعداً در مقاله روز یکشنبه در بخش موسیقی کردم تا آن را توضیح دهم شدت گرفت. برای اولین بار در عمر طولانیم احساس می کردم که قادرم کسی را بکشم. منقلب از نجواهای شیطانکی که دائم در گوش آدم جوابهای دندان شکنی را که به موقع نداده ایم زمزمه می کند به خانه برگشتم. نه کتاب و نه موسیقی نتوانستند عصبانیتم را تسکین دهند. خوشبختانه فریاد روزا کابارکاس در تلفن مرا از سرسام نجات داد. توی روزنامه خوندم و خوشحال شدم.
فکر نمی‌کردم 90 سالت باشه، فکر می‌کردم 100 سال داری. با تعجب گفتم یعنی اینقدر درب و داغون به نظر میام؟ گفت برعکس، اون چه باعث تعجب میشه اینه که خیلی خوب به نظر میرسی. این خیلی خوبه که مثل پیرمرد یه شنگولی نیستی که سن خودشون رو بالا میبرن تا بقیه فکر کنن خوب موندن. و بدون اینکه حالتش عوض شود موضوع را عوض کرد. یه هدیه برات دارم. جدا مرا غافلگیر کرد. خب چیه؟ گفت دخترک. حتی یک لحظه هم فکر نکردم. گفتم متشکرم، ولی این موضوع دیگه آب رفته از جوبه. او همینطور ادامه داد. توی کاغذ کادوی چینی و همون رفته در بخار صندل، کلن مجانی. میفرستم در خونت. محکم ایستاده بودم، ولی از چانه زدنها و تلاش سختی که برای توضیح دادن می کرد بوی درویی احساس نمی کردم. گفت دخترک آن روز جمعه حدود 200 کلمه با سوزن و انگشتان دوخته بود و به همین دلیل آن همه بیجان به نظر می رسید. و درست است که از تجاوز و خونریزی می ترسید، ولی برای فداکاری اطلاعات لازم به او داده شده و آن شبی که با من بوده برای رفتن به دستشویی بلند شده، اما من در چنان خواب عمیقی بودم که دلش نیامده مرا بیدار کند و وقتی صبح دوباره بیدار شده من رفته بودم. به نظر دروغی بیفایده رسید و به من برخورد. اما روزا کابارکاس همینطور ادامه میداد. حالا هر طور که بوده، دخترک پشیمونه. الانم رو برون نشسته. میخوای گوشی رو بدم دستش؟ گفتم نه تو رو خدا نه. شروع کرده بودم به نوشتن که منشی روزنامه زنگ زد. پیغام داد که مدیر می‌خواهد مرا در ساعت 11 صبح روز بعد در دفترش ببیند. سر وقت رسیدم. قوقای بازسازی اداره غیر قابل تحمل بود. هوا پر از سر و صدای چکش و گرد و خاک سیمان و دوده غیر بود. اما تحریریه یاد گرفته بود که چطور فارغ از هیاهو به کارش ادامه دهد. دفتر مدیر برعکس خنک و ساکت بود و به نظر می آمد در کشور ایدئالی دیگر قرار گرفته که کشور ما نیست. مارکو تولیوی سوم با حالتی جوانانه با دیدن من بدون اینکه مکالمه تلفنیش را قطع کند از جایش بلند شد و از بالای میز با من دست داد و اشاره کرد که بنشینم. ابتدا فکر کردم کسی آن طرف خط نیست و فقط برای تحت تاثیر قرار دادن من ادا در می آورد. ولی زود متوجه شدم که دارد با فرماندار صحبت می کند و واقعا نوعی مکالمه بین دشمنان قلبی بود. از آن گذشته فکر می کنم سعی می کرد جلوی من خودش را با قدرت تر نشان دهد، اما تمام مدتی که داشت با مقامات حرف می زد سر پا ایستاده بود. وسواس بیش از حدش از مرتب بودن ظاهرش پیدا بود. تازه 29 سالگیش تمام شده بود. 4 زبان می‌دانست و 3 فوق لیسانس بین المللی داشت. برعکس پدر بزرگ پدریش مؤسس روزنامه که از راه فحشا ثروتی اندوخت و بعد روزنامه نگار تجربی شد. آدم راحتی بود، خوشچهره و با وقار و تنها چیزی که صدق و صفایش را به مخاطره میانداخت حالت دروغی بود که در صدایش تشخیص داده میشد. کتی اسپورت پوشیده بود با یک گل ارکیده تازه بر یقه‌اش. همه چیز به طور طبیعی به او می آمد، اما هیچ چیز برای آب و هوای خیابان ساخته نشده بود و فقط به درد هوای بهاری دفتر اداریش می خورد. من که 2 ساعت برای لباس پوشیدن وقت صرف کرده بودم از فقرم احساس خفت می کردم و این عصبانیتم را بیشتر می کرد. با این حال سم مهلک در عکس بزرگ شده ای از کارمندان بود که به مناسبت 25مین سالگرد تأسیس روزنامه گرفته شده بود و در آن متوفیان با علامت ضرب دری مشخص شده بودند. من نفر سوم از سمت راست بودم، با کلاهی لبه‌دار و کراواتی با گره درشت و مرواریدی در سنجاق آن.
همراه با اولین سیبیل سرهنگی که تا 40 سالگی داشتم و عینک گرد دور فلزی که از نیم قرن گذشته تا به حال از من جدا نشده است. این عکس را در طول سالها در اتاقهای مختلف دیده بودم، اما فقط آن روز بود که به پیامی که در خود داشت حساس شدم. از 48 نفر کارمندان اصلی فقط 4 نفرمان زنده بودیم که کوچکترینمان به خاطر ارتکاب چند فقر قتل محکومیت 20 ساله‌ای را طی می‌کرد. مدیر پس از پایان مکالمه‌اش مرا در حال نگاه کردن به عکس غافلگیر کرد و لبخندی زد. ضبط‌درا رو من نذاشتم. به نظر خیلی بد سلیقگی میاد. پشت میزش نشست و لحن صدایش را تغییر داد. میخوام بگم که شما غیر قابل پیش بینی ترین آدمی هستین که شناختم. و در مقابل تعجب من ادامه داد. به خاطر استعفاتون میگم. اینا همش جزئی از زندگیه. درسته و به همین دلیله که کار درسته نیست. مقاله هم به نظرش عالی رسیده بود و تمام آنچه در مورد پیری نوشته بودم از بهترین هایی بود که تا حالا خوانده بود و معنی نداشت که با تصمیمی که بیشتر شبیه به یک خودکشی اجتماعی بود به این کار خاتمه داده شود. او گفت: خوشبختانه مرد نفرت آور ساعت 9 وقتی صفحه آماده چاپ شد اونو خوند و اونو غیر قابل قبول دونست و بدون مشورت با کسی از سر تا پای اونو قلم گرفت. امروز صبح وقتی متوجه این مسئله شدم دستور دادم یه یادداشت اعتراض برای فرماندار بفرستن. این وظیفه من بود، ولی بین خودمان بماند. از اینکه ممیز سر خود عمل کرده بود ممنونم. به هر حال حاضر نبود که نوشتن مقالات را معلق بگذارم. گفت: ما همه وجودم ازت میخوام که کشتی رو وسط دریا ترک نکنی. ما هنوز در مورد موسیقی خیلی حرف داریم که بزنیم. آنچنان او را قاطع یافتم که جرأت نکردم با یک استدلال ناموجه اختلافهایمان را تشدید کنم. مشکل در حقیقت آنجا بود که خودم هم انگیزه درستی برای ترک کار نداشتم، اما از اینکه به او جواب مثبت بدهم فقط برای اینکه وقت دیگری به خودم داده باشم هم وحشت داشتم. باید به خودم فشار زیادی می آوردم تا حالت زشتی که فشار اشکهایم باعث می شدند از ظاهرم معلوم نشود. یک بار دیگر پس از آن همه سال باز بر همان روال همیشگی ماندیم. هفته بعد تحت تأثیر حالی که بیشتر نوعی گیجی بود تا سرخوشی به پرورشگاه رفتم تا گربه ای را که چاپچی ها هدیه داده بودند بگیرم. حساسیت بدی نسبت به حیوانات دارم. شبیه همان چیزی که نسبت به بچه ها دارم قبل از اینکه زبان باز کنند. به نظرم روحشان گنگ است. ازشان بدم نمی آید، اما نمی توانم تحملشان کنم، چون یاد نگرفتم با آنها ارتباط برقرار کنم. به نظرم غیر طبیعی می رسد که آدم با سگش بیشتر از همسرش تفاهم داشته باشد و یادش بدهد که چه وقت بخورد و چه وقت نخورد، به سوالاتش جواب دهد و درد مشترک داشته باشند. اما نگرفتن گربه چاپچی ها نوعی بی‌ادبی بود. از آن گذشته یک نمونه عالی از گربه‌های اصیل پشمالو با موهایی صورتی رنگ و صاف و چشمانی درخشان بود و به نظر می رسید که میو میو کردنش در حال تبدیل شدن به کلمات بودند. در سبدی که از شاخه‌های بید ساخته شده بود به همراه گواهی و دفترچه راهنما نظیر همانهایی که برای سوار کردن قطعات یک دوچرخه می دهند به دستم دادند. یک کشتی نظامی آبرین را قبل از ورود به پارک سن نیکولاس بازرسی می کرد. هیچ وقت چیزی آن همه دلسرد کننده را به عنوان علائم پیریم ندیده بودم و تصور هم نمی کردم. یک کشتی 4 نفره بود تحت فرماندهی یک افسر تقریبا جوان. سربازها مردانی کوهستانی و خشن و ساکت با بوی استبل بودند. افسر با گونه‌های سرخ شده ساکنین نواحی مرکزی در کنار دریا همه را زیر نظر داشت. پس از بازرسی شناسنامه و اعتبارنامه‌های مطبوعاتی از من پرسید در سبدت چیست؟ گفتم یک گربه. میخواست ببیند.
با احتیاط و از ترس اینکه گربه فرار نکند در سبد را باز کردم. اما یکی از سربازان میخواست مطمئن شود که چیز دیگری داخل سبد نباشد و گربه دستش را چنگ زد. افسر مداخله کرد. این یه تیکه جواهر پشمالوه. و در حالی که کلماتی را زیر لب زمزمه می کرد شروع به نوازش گربه کرد. گربه خشونتی نکرد و در عین حال زیاد هم به او توجهی نشان نداد. سوال کرد چند سالشه؟ گفتم همین الان به من هدیه دادند. گفت سوال میپرسم چون به نظر خیلی پیر میرسه. شاید 10 سالش باشه. میخواستم بپرسم از کجا فهمیده و خیلی چیزهای دیگر، اما علیرغم رفتار خوب و صحبت کردن سر حالش حال و حوصله حرف زدن با او را نداشتم. گفت به نظرم یه گربه ولگرده که با خیلی از ماده ها بوده. نگاش کن، خودشو با شما جور نمیکنه. برعکس شما خودتو باش جور کردی. صبر کن یکم بیشتر باهاش آشنا بشی، بعدش میبینی. در سبد را بست و از من پرسید شغل شما چیه؟ گفتم روزنامه نگار. از چه وقت؟ حدوداً 1 قرن میشه. شک ندارم. با من دست داد و با جمله‌ای که میتوانست هم نصیحت دوستانه باشد و هم تهدید از من خداحافظی کرد. خیلی مواظب خودت باش. وسط روز برای پناه بردن به یک برنامه موسیقی دلپذیر تلفن را قطع کردم. قطعی از ارکستر واگنز که در میان آثار پرغوغای آن روز موسیقی آرام و بهشتی است و به زودی خودم را غرق در تاریکی اتاق یافتم. تماس چیزی را که به نظرم موجودی زنده نبود بلکه موجودی ماورالطبیعه بود با پاهایم در زیر میز حس کردم و با فریاد از جا پریدم. گربه بود با دم زیبای رنگارنگش، آرامش مرموزش و نژاد اسطوره‌ایش. ولی نتوانستم از احساس مورموری جلوگیری کنم که ناشی از تنها بودنم با موجودی زنده بود که انسان نبود. وقتی ناقوس‌های کلیسا 7 ضربه نواختند، در آسمان صورتی رنگ ستاره‌ای تنها و روشن می درخشید. قایقی ناله غم‌انگیزی را سر داد و از آن همه عشق‌هایی که می توانستند باشند و نبودند، بغض را در گلویم حس کردم. دیگر نتوانستم تحمل کنم. گوشی تلفن را برداشتم و در حالی که قلبم می‌تپید از ترس اینکه اشتباه نکنم 4 شماره را به آرامی گرفتم و پس از 3 بوق صدا را شناختم. خیلی خوب زن، ناراحتی امروز صبح ببخش. او خیلی راحت گفت. فکرشم نکن، منتظر تلفنت بودم. گفتم میخوام دخترک همونطور که خدا به دنیا آوردتش بدون رنگ و روغن رو صورتش منتظرم باشه. از ته دل خندید و گفت هرچی تو بگی، ولی این لذت رو از دست میدی که لباساشو یکی یکی دراری و لختش کنی، همونطوری که همه پیرا دوست دارن و نمیدونن چرا. به او گفتم ولی من میدونم چرا، برای اینکه هی دارن بیشتر پیر میشن. حرفم را قبول کرد. گفت باشه، پس امشب درست سر ساعت 10 قبل از اینکه ماهی سرد بشه. اسمش چه میتوانست باشد؟ خانم رئیس به من نگفته بود. هر وقت راجع به او حرف میزد فقط میگفت دخترک، که این برای من شده بود اسم مستعارش. از آن گذشته روزا کابارکاس اسم شاگردهایش را برای هر مشتری عوض میکرد. از اینکه اسمشان را با توجه به شکلشان حدس بزنم خوشم می آمد و از همان اول مطمئن بودم که دخترک باید اسمی طولانی مثل فیلومنا، ساتورنینا یا نیکولاسا داشته باشد. در این افکار بودم که در تخت خواب نیم غلطی زد و پشتش را به من کرد و به نظرم رسید که نقشی خونین به اندازه و شکل بدنش بر جا گذاشته است. یکان وحشت کردم تا اینکه متوجه شدم فقط نقش رطوبت عرق روی ملافه است.
روزا کابارکاس به من سفارش کرده بود که با او با احتیاط رفتار کنم، چون هنوز از بار اول می ترسید. فکر می کنم که همان آداب و تشریفات بیشتر باعث تشدید ترسش شده بود و می بایست مقدار گلگاو زبان را اضافه کرده باشند که آنچنان آرام خفته بود و حیفم می آمد بدون زمزمه های گوشنواز او را بیدار کنم. برای همین وقتی بدنش را با حول خشک می کردم شروع کردم به خواندن آواز نازکندام، دختر کوچک پادشاه و محبوب ترین او. همانطور که او را خشک می کردم با صدای آواز من پهلوی عرق کرده را به سوی من می گرداند. نازکندام، نازکندام، تو جامه محبوب منی. لذتی بی حد بود. تا پهلوی عرق کرده او را خشک می کردم پهلوی دیگرش عرق کرده بود. در گوشش می خواندم بیدار شو، بیدار شو نازکندام و دامن ابریشمی خود را بپوش. و بالاخره بعد از اینکه خدمتکاران پادشاه او را در رخت خواب از تشنگی مرده یافتند به نظرم رسید که دخترک با شنیدن اسمش داشت بیدار می شد. پس اسمش همین بود، نازکندام. با شورتی که مهر بوسه ها بر آن نقش بسته بود به رخت خواب برگشتم و در کنارش دراز کشیدم. تا ساعت 5 صبح در زمزمه تنفس آرامش خوابیدم. با عجله و بدون اینکه دوش بگیرم لباس پوشیدم و فقط آن وقت بود که متوجه جمله‌ای شدم که با مداد لب روی آینه نوشته شده بود. یه ببر غذاشو دور دورا نمیخوره. میدانستم که شب قبل آن جمله آنجا نبود و کسی هم نمیتوانست وارد اتاق شده باشد. پس آن را به مائده ای از طرف شیطان تعبیر کردم. قررش یک رعد و برق در آستانه در مرا غافلگیر کرد و اتاق از بوی خاک خیس پر شد. برای اینکه بتوانم به سلامت فرار کنم وقت نبود. قبل از اینکه تاکسی پیدا کنم یک رگبار شدید بارید. از آن رگبارها که معمولاً بین ماه اکتبر و می میبارد و شهر را به هم میریزد. خیابانهای با شنهای داغ که به رود ختم میشوند تبدیل به مسیر سیلابی میشوند که هرچه سر راه خود میبینند با خود میبرند. بارانهای آن سپتامبر غریب پس از 3 ماه خشکی میتوانستند به همان اندازه که نعمت باشند مخرب هم باشند. به محض اینکه در خانه را باز کردم احساس کردم تنها نیستم. توانستم شبح گربه را ببینم که از روی مبل پرید و به بالکن فرار کرد. در ظرف مخصوصش هنوز پسمانده غذایی بود که من نگذاشته بودم. بوی تند ادرار و مدفوع گرمش همه چیز را آلوده کرده بود. خودم را همانطور صرف یاد گرفتن او کردم که لاتین را یاد گرفته بودم. دفترچه راهنما می گفت که گربه ها زمین را می کنند تا مدفوع خود را پنهان کنند و در منزل هایی که حیات ندارند مثل این کار را در گلدان های خانه و یا مخفیگاه های دیگری می کنند. درست این بود که از همان اول یک جعبه با ماسه برای تربیت کردنش مهیا می کردم که همین کار را هم کردم. دفترچه گفته بود وقتی وارد یک خانه جدید می شوند اولین کاری که می کنند این است که با ادرار کردن به همه جا محدوده قلمرو خود را مشخص می کنند. ممکن بود علت همین باشد ولی دفترچه نگفته بود راه علاج چیست. حرکاتش را برای آشنا شدن با رفتارش تعقیب می کردم. اما مخفیگاه های مرموزش و محل استراحتش را نمی دانستم و دلیل رفتارهای گهگاهش را نمی فهمیدم. خواستم غذا خوردن سر وقت را یادش بدهم. استفاده کردن از جعبه شنی روی ایوان را، بالا نرفتن از تختم را وقتی خوابم، دست درازی نکردن به غذای روی میز را. اما نتوانستم یادش بدهم که خانه کاملا متعلق به اوست و اینجا میدان جنگ نیست. مجبور شدم به حال خود رهایش کنم.
وقتی غروب با باران شدیدی مواجه شدم، توأم با بادهای طوفان مانندی که داشتند خانه را از جا می‌کندند، دچار حمله عطسه‌های پی در پی شدم. سرم درد می کرد و تب داشتم، اما احساس می کردم دارای اراده و نیرویی هستم که هیچگاه در هیچ سن و به هیچ دلیلی نداشتم. قابلمه ها را برای جمع کردن چکه های آب روی زمین گذاشتم و متوجه شدم که از فصل باران سال قبل سوراخ‌های تازه‌ای پیدا شده‌اند. بزرگترین آنها شروع کرده بود به خراب کردن قسمت راست کتابخانه. با شتاب سعی کردم نویسندگان یونانی و لاتین را که در آن مسیر زندگی می کردند نجات دهم، اما با برداشتن کتاب ها متوجه فوران آبی شدم که به علت یک لوله سوراخ شده در دیوار به وجود آمده بود. تا آنجا که توانستم در آن پارچه چپاندم تا فرصت نجات دادن کتاب ها را داشته باشم. صدای رگبار و زوزه باد در پارک شدیدتر شد. ناگهان رعد و برقی غریب و قرش همزمان آن هوا را آبستن بوی تندگو گرد کرد و باد شیشه های ایوان را پخش و پلا کرد و دریایی از طوفان چفتها را شکست و به درون خانه آمد. با این حال در کمتر از 10 دقیقه هوا دوباره صاف شد و خورشید تابان خیابانهای پر شده از خاک و خاشاک بر جای مانده را خشک کرد و گرما برگشت. باران تمام شد، هنوز این احساس را داشتم که در خانه تنها نیستم. تنها توضیحی که دارم این است: همانطور که وقایع واقعی فراموش می شوند، بعضی وقایع هم که هرگز اتفاق نیفتاده اند می توانند در خاطرات طوری زنده بمانند که گویی اتفاق افتاده اند. چون در آن قوقای رگبار خود را تنها در خانه احساس نمی کردم، بلکه همیشه به همراه نازک‌اندام بودم. شب پیش او را آنچنان نزدیک حس کرده بودم که هوای او را در اتاق خواب و گرمای گونه های او را بر بالش خود می شناختم. فقط اینطور می توانستم بفهمم که چگونه توانسته بودیم آن همه کار را در زمانی به آن کوتاهی انجام دهیم. خود را به یاد می آورم که از نردبان کتابخانه بالا رفته بودم و او را به یاد می آورم بیدار با لباس کوتاه گلدارش که کتابها را از من می گرفت تا نجاتشان دهد. او را می دیدم که از یک طرف خانه به طرف دیگر می دود و خیس از باران در میان آبهایی که تا قوزک پایش می رسید با طوفان می جنگید. یاد دارم که چطور صبح روز بعد صبحانه‌ای درست کرد که هرگز نبود و وقتی من مشغول خشک کردن کف زمین و مرتب کردن خانه بودم میز را چید. هرگز نگاه محزونش را وقتی صبحانه می‌خوردیم فراموش نخواهم کرد. چرا حالا که اینقدر پیری منو شناختی؟ سن اون چیزی نیست که آدم داره، اونه که آدم حس میکنه. از آن وقت او را در خاطره خود با آنچنان وضوحی زنده نگاه داشتم که با او هر کار می‌خواستم می‌کردم. به اقتضای دل و دماغم رنگ چشمانش را عوض می‌کردم، رنگ آب وقت بیدار شدن، رنگ عسل وقتی می‌خندید و رنگ آتش وقتی لج می‌کرد. بر حسب سن و سال و بسته به حال خودم او را لباس می‌پوشاندم. نامزدی عاشق در 20 سالگی، روسپی مجلس در 40 سالگی، ملکه بابل در 70 سالگی و قدیسه در 100 سالگی. 2 نفره آوازهای عاشقانه پوچینی را می‌خواندیم.
آگوستین لارا و تانگوهای کارلوس گاردل و یک بار دیگر ثابت می کردیم آنها که آواز نمی خوانند نمی توانند لذت آواز خواندن را حتی تصور کنند. امروز می دانم که خیال پردازی نبود، بلکه معجزه دیگری بود از اولین عشق زندگی من در 90 سالگی. وقتی خانه مرتب شد به روزا کابارکاس تلفن زدم. با شنیدن صدای من با تعجب فریاد کشید: خدای من، فکر کردم خودتو داد زدی. نتونستم بفهمم چطور یه شب دیگر رو با دخترک گذروندی بدون اینکه بهش دست بزنی. حق داری که ازش خوشت نیاد، ولی لااقل مثل آدمای بالغ رفتار کن. سعی کردم توضیح دهم، اما او بدون اینکه حالتش را تغییر دهد موضوع را عوض کرد. به هر حال یکی دیگه واسه انتخاب کردم. محسن‌تر و قشنگتر و باکره. باباش میخواد اونا با یه خونه عوض کنه، ولی میشه ازش یه تخفیفی گرفت. قلبم یخ زد. هراسانه اعتراض کردم: حرفشم نزن، من همینو میخوام، مثل همیشه، بی بهونه و دعوا مرافع و بدون خاطره بد. پشت خط سکوت برقرار شد و بعد با صدایی آرام مثل اینکه برای خودش حرف میزند گفت: خیلی خوب، باشه. شاید این همون چیزیه که دکترها بهش میگن جنون پیری. ساعت 10 شب با یک راننده آشنا که این حس غریب را داشت که سوالی نمی کرد رفتم. یک پنکه دستی و تابلویی از اورلاندو ریورا، فیگوریتا و یک چکش و یک میخ برای آویزان کردنش بردم. وسط راه برای خرید مسواک، خمیردندان، صابون عطری و اودوکلون توقف کردم. میخواستم یک گلدان خوب و دسته‌ای گل رز زرد رنگ بخرم، اما جایی نبود و مجبور شدم از یک باغ خصوصی شاخه‌ای از غنچه‌های تازه تولد یافته بدزدم. طبق دستورالعمل خانم رئیس از آن موقع به بعد از خیابان پشتی نزدیک راه آب می آمدم تا کسی ورودم را از در رو به باغ نبیند. راننده هشدار داد: حواست باشه عاقل مرد، تو این خونه آدم میکشن. اگه به خاطر عشق باشه عیبی نداره. حیاط تاریک بود، ولی نور زندگی از پنجره ها و ترکیبی از موسیقی ها از هر 6 اتاق بیرون میزد. در اتاق من با صدایی بسیار بلند، صدای گرم پدرو وارگاس که یک آهنگ بولدرو از میگل تاموروس را میخواند به گوش میرسید. حس میکردم که خواهم مرد. در را فشار دادم. نفس نفس میزدم و نازک اندام را در تخت و شبیه آنچه در خاطراتم داشتم یافتم. برهنه و خفته از پهلو، در آرامشی ملکوتی. قبل از دراز کشیدن میز آرایش را مرتب کردم. پنکه را جای پنکه زنگ زده گذاشتم و تابلو را در محلی که او بتواند از تخت خوابان را ببیند آویزان کردم. کنارش دراز کشیدم. جابجایی او را می شناختم. همان بود که در خانه من راه می رفت. همان دستهایی که تماس آنها را در تاریکی می شناختم. همان پاها با قدمهایی سبک که با قدمهای گربه اشتباه می شد. همان بوی عرق ملافه های من. همان انگشت اشاره. عجیب بود. دیدن و لمس کردن گوشت و استخوان وجود او از آن کس که من در خاطراتم داشتم کمتر واقعی بودند. به او گفتم: این تابلویی که روی دیواره رو فیگورتا کشیده. مردی محبوب همه. بهترین رقاص فاحش خونه ها که تا حالا وجود داشته و اونقدر دل رحم که حتی برای شیطونم دلش میسوخت. اونو با رنگ روغنی که تو کشتی‌ها به کار میبرن و روی پرده سوخته یه هواپیما که در کوههای سانتا مارتا سقوط کرده بود با قلم مویی که از موهای سگش درست کرد کشید. زن تو تابلو همون راهبه یکی از یه دیر دزدید و باهاش ازدواج کرد.
گذاشتمش اونجا تا وقتی بیدار میشی اولین چیزی باشه که میبینی. وقتی ساعت 1 صبح چراغ را خاموش کردم از سر جایش هنوز تکان نخورده بود. نفس کشیدنهایش آنچنان آرام بود که نبضش را گرفتم تا زنده بودنش را حس کنم. خون در رگ‌هایش مثل آواز جریان داشت و تا پنهانترین مرزهای تنش می رفت و باز تطهیر شده از عشق به قلب باز می گشت. سحرگاه وقت رفتنم خطوط کف دستش را ترسیم کردم و آن را به دیوا صاحبی دادم تا برایم بخواند تا با روحش آشنا شوم. او اینطور گفت: آدمیه که فقط اون چیزی رو که فکر میکنه رو میگه. برای کار یدی عالیه و کسی که دیگه مرده در تماس و از اون انتظار کمک داره ولی داره اشتباه میکنه. کمکی رو که لازم داره دم دستشه. تا حالا ازدواج نکرده ولی پیر و متأهل از دنیا میره. در حال حاضر یه مرد دورگه تو زندگیش هست که مرد زندگیش نمیشه. میتونه 7 تا بچه داشته باشه ولی فقط تصمیم به 3 تا میگیره. تو 35 سالگی اگه به حرف دلش گوش بده و نه به عقلش به پول زیادی میرسه. تو 40 سالگیش ارث و میراث زیادی گیرش میاد. خیلی سفر میکنه. 2 تا زندگی و 2 تا شانس داره و میتونه روی سرنوشت خودش اثر بذاره. دلش میخواد همه چیو با کنجکاوی امتحان کنه ولی اگه به راهنمایی دلش گوش نده پشیمون میشه. متحول از عشق آسیب‌های حاصل از طوفان را تعمیر کردم و با استفاده از فرصت خرده‌کاری‌های دیگری را که از سالها پیش به دلیل تنبلی و یا هزینه به تعویق افتاده بودند انجام دادم. کتابخانه را به ترتیب کتاب‌هایی که خوانده بودم مرتب کردم و بالاخره جعبه موسیقی هندلی را با بیش از 100 نوار موسیقی کلاسیک حراج کردم و گرامافون دست دومی با بلندگوهای حساس که به هر حال بهتر از مال خودم بود خریدم که فضای خانه را پر از حال کرد. تقریباً به خاک سیاه نشسته بودم ولی به این معجزه که در آن سن و سال هنوز زنده بودم می‌ارزید. خانه از میان خاکستر خود تولدی دوباره می‌یافت و من در عشق نازک اندام با شادی و شدتی که هرگز در زندگی گذشته خود نشناخته بودم شناور بودم. به خاطر وجود او برای اولین بار در سن 90 سالگی با وجود طبیعی خود روبرو می شدم. فهمیدم که وسواس من برای اینکه هر چیزی جای خودش باشد، هر کار به موقع خود انجام شود و هر کلمه به جای خود گفته شود محصول ذهن منظم من نیست، بلکه برعکس همه نوعی تظاهر است که اختراع کردم تا بی‌نظمی ذاتی خود را پنهان کرده باشم. متوجه شدم که نظم من فضیلت نیست، عکس العملی است در مقابل جهلم، که سخاوتمند به نظر برسم تا فقرم را بپوشاند، محتاط به نظر برسم تا منحرف و سازشکار و یا تسلیم خشم فرو خورده خود نگردم. سر وقت و دقیق باشم تا کسی نفهمد چقدر وقت دیگران برایم بی اهمیت است و بالاخره فهمیدم که عشق حالتی روحی نیست بلکه بخت و اقبال است. آدم دیگری شدم. سعی کردم آثار کلاسیکی را که در نوجوانی مرا راهنمایی می کردند دوباره بخوانم ولی فایده ای نداشت. در ادبیات رمانتیک که مادرم سعی کرده بود با سختگیری آنها را به من تحمیل کند و رد کرده بودم غرق شدم و دریافتم نیروی شکست ناپذیری که جهان را به پیش برده عشقهایی با پرجام خوش نیستند بلکه برعکس.
وقتی سلیقه من برای موسیقی دگرگون شد، خود را عقب مانده و پیر یافتم و قلبم را برای موسیقی های لذت بخشی که اتفاقی می شنیدم باز گذاشتم. از خود می پرسیدم چگونه توانسته بودم به این سرگردانی دائم که خود ایجاد کرده بودم و از آن می ترسیدم تن دردهم. در ابرهای سردرگمی سرگشته بودم و در مقابل آینه با خود حرف می زدم، با امید بیهوده به پاسخ این سوال که من کیستم. سرگشتگیم آنچنان بود که در یک تظاهرات دانشجویی با بطری و سنگ سعی زیادی کردم تا جلوی خود را بگیرم و با پلاکاردی که حقیقت مرا می گفت جلوی صف تظاهر کنندگان نایستم. من دیوانه عشقم. محو شده در یاد دائم نازک اندام خفته، روح مقالات یک شنبه های من را بیان که خود بخواهم تغییر داد. هر آنچه بود برای او می نوشتم، برای او می خندیدم و برای او می گریستم و بر سر هر کلام جانم می رفت. به جای ستونهای سنتی همیشگی آن را به صورت نامه‌های عاشقانه می نوشتم که می توانست زبان حال هر کسی باشد. به روزنامه پیشنهاد کردم متن را حروف چینی نکنند، بلکه با همان دست خط شکسته خودم چاپ شود. به نظر رئیس تحریریه این هم نوع دیگری از خودبینی پیری بود، اما مدیر کل با جمله‌ای که هنوز در تحریریه تکرار می شود او را متقاعد کرد. اشتباه نکن، دیوانه های آرام جلوتر از آینده حرکت می کنند. عکس‌العمل مردم با تعداد زیادی از نامه‌های خوانندگان عاشق فوری و گرم بود و با کاغذ کربن که در کنار خیابان سنبلاس مثل سیگار قاچاق فروخته میشد آنها را کپی می‌کردند. از همان اول معلوم بود که اینها ناشی از اشتیاق من به بیان حالات خودم بود، اما خودم را عادت داده بودم که وقت نوشتن متوجه این نکته باشم و همیشه با صدای بلند مردی 90 ساله که یاد نگرفته بود مثل 90 ساله ها فکر کند. جامعه روشنفکری همانطوری که معلوف است خود را ترسو و متفرق نشان داد و حتی خطشناسانی که فکرش را هم نمیشد کرد در مورد تجزیه و تحلیل خط من دچار اختلاف نظر شدند و همانها بودند که باعث دستبندی و داغ شدن بحث ها شدند و غم ایام گذشته خوردن را مت کردند. قبل از پایان سال با روزا کابارکاس قرار گذاشتم که باد بزنه برقی اشیا و خرده ریزه های روی میز آرایش و چیزهای دیگری را که در آینده خواهم برد در اتاق بگذارد تا قابل سکونت شود. ساعت 10 می آمدم و همیشه با چیز تازه‌ای برای او یا به سلیقه هر دو و دقایقی را صرف بیرون آوردن خرده ریزه ها می کردم تا صحنه نمایش شبمان را مهیا کنم. قبل از رفتن که هیچ وقت دیرتر از ساعت 5 نبود همه چیز را دوباره سر جایشان برمیگرداندم و در را قفل می کردم. اتاق بار دیگر به شکل زشت قبلیش برای عشقهای غم‌انگیز مشتریهای گذری در می آمد. یک روز صبح شنیدم که مارکوس پرز، پرشنونده ترین صدایی که صبحها از رادیو پخش می شد، تصمیم گرفته بود مقاله هفتگی روز یکشنبه مرا در بخش اخبار روز دوشنبه خود بخواند. وقتی توانستم دلخوری خود را فرو بخورم گفتم: نازک اندام، خودت میدونی که شهرت مثل یک زن چاقه که با آدم نمیخوابه، ولی همیشه وقتی آدم بیدار میشه میبینه که از اون طرف تخت داره ما رو نگاه میکنه.
یکی از همان روزها صبحانه را با روزا کابارکاس خوردم که علی رغم عزای دائم و کلاه لبه‌دار مشکی که حالا تا ابروهایش پایین آمده بود کمتر پیر به نظر می رسید. صبحانه های او با چاشنی تند فلفل که مرا به گریه می انداخت به خوب بودن مشهور بود. با اولین لقمه سوزنده غرق در اشک به او گفتم امشب دیگه قرص ماه کامل برای سوختن کونم لازم نیست. گفت زیاد شکایت نکن. اگه میسوزه باید بری خدا رو شکر کنی. یعنی هنوز داریش. وقتی اسم نازک اندام را بردم تعجب کرد. اسمش که این نیست. اسمش حرفش را قطع کردم. نگو، برای من نازک اندامه. شانه هایش را بالا انداخت. بالاخره اول آخرش مال خودته، ولی به نظر من که مثل تبلیغ لاغریه. داستان جمله مربوط به یک ببر را که دخترک روی آینه نوشته بود برایش گفتم. روزا گفت کار اون نیست، خوندن و نوشتن بلد نیست. پس کار کیه؟ شانه هایش را بالا انداخت. شاید مربوط به کسی که در اتاق مرده بود. از صبحانه خوردن استفاده کردم و حرفهای دلم را بیرون ریختم و هرچه را برای راحتی و خوشحالی نازک اندام لازم می دیدم از او خواستم. بیان که حتی فکرش را هم بکنم همه را قبول کرد و با شیطنت دختر مدرسه‌ای ها گفت واقعا خنده داره. انگار دارم حس میکنم داری اون از من خواستگاریش میکنی. ببینم چرا اصلا باهاش ازدواج نمی کنی؟ خشکم زد. جدی میگم برات ارزون‌تر تمام میشه. تازه آخرشم که تو سن و سال تو فقط مسئله اینه که دم و دستگاهت کار کنه دیگه، درسته؟ ولی تو که به من گفتی مسئله رو حل کردی. وسط حرفش پریدم. سکس تسکین دهنده آدمی زاده وقتی که به عشقش نمیرسه. خنده ای سرداد. ای عاقل مرد من، همیشه میدونستم که تو خیلی مردی. همیشه هم بودی و خوشحالم وقتی که دشمنات اسلحه‌شونو میندازن تا همین طور موندی. بی خود نیست که همه از تو حرف میزنن. مارکوس پرزو گوش کردی؟ برای تمام کردن موضوع گفتم همه گوش میکنن، اما باز هم اصرار کرد. تازه پروفسور کاماچو کانو دیروز تو برنامه کمی از همه چیز گفت که دنیا دیگه دنیای سابق نیست، چون آدمایی مثل تو زیاد توش نیستن. آن آخر هفته نازک اندام را تبدار و سرفه‌دار دیدم. روزا کابارکاس را بیدار کردم تا داروی خانگی درست کند و جعبه کمک‌های اولیه را به اتاق بردم. تا 2 روز بعد نازک اندام همینطور ضعیف بود و نتوانسته بود حتی برای دکمه دوزی روزمره‌اش سر کار برود. دکتر نسخه ای از داروهای خانگی برای سرماخوردگی مصری که 1 هفته به طول می کشید برایش تجویز کرد و در این حال در مورد حالت عمومی ناشی از سوء تغذیه‌اش هم هشدار داده بود. او را ندیدم، اما کمبودش را حس کرده بودم، تا حدی که در تنهایی و بدون حضور او اتاق را مرتب می کردم. تابلو نقاشی آبرنگ همه در انتظار بودیم اثر سیسیلیا پراز و کتاب حکایت‌ها نوشته آلوارو سپتا را هم بردم. 6 جلد کتاب ژان کریستوف اثر رومن رولان را هم برای سپری کردن بیخوابی‌های شبانه بردم، طوری که وقتی نازک اندام توانست به اتاق برگردد آن را یک اتاق نشیمن درخور یافت. هوای معطر شده از اسپری خوشبو، دیوارهایی به رنگ صورتی، چراغهایی با نور مات، گلهای تازه در گلدان،
کتاب‌های مورد علاقه من و تابلوهای مادرم که به شکل متفاوتی و بنا به سلیقه روز آویزان شده بودند. رادیوی قدیمی را با یک موج کوتاه عوض کردم و روی یک ایستگاه پخش موسیقی سنگین تنظیم کردم تا نازک اندام یاد بگیرد با موسیقی موتسارت به خواب برود. اما یک شب آن را روی یک ایستگاه مخصوص پخش آهنگ‌های بول رو یافتم. بیشک سلیقه او اینطور بود و بدون هیچ رنجشی آن را پذیرفتم، چون خود من هم آنها را در بهترین روزهای زندگیم در قلبم حفظ کرده بودم. روز بعد قبل از برگشتن به خانه با مداد روی آینه نوشتم: دخترکم، ما در دنیا تنهایی. در این ایام این حس غریب را داشتم که زودتر از وقت دارد رشد می کند و به روزا کابارکاس گفتم که به نظرش طبیعی می رسد. گفت: روز 5 دسامبر 15 سالش تموم میشه. یه مولود کامل برج قوس. از اینکه آن همه واقعی بود که حتی سال روز تولد هم داشت نگران بودم. چی میتونم بهش هدیه بدم؟ یه دوچرخه. مجبور روزی 2 بار برای یه دکمه دوزی از این طرف شهر بره اون طرف شهر. پشت مغازه دوچرخه‌ای را که دخترک استفاده می کرد نشانم داد و به نظرم رسید برای زنی آن همه محبوب واقعا لکنت و اسقاط است. اما به عنوان یک دلیل ملموس بر وجود نازک اندام در واقعیت هم مرا خوشحال کرد. وقتی رفتم تا بهترین دوچرخه را برای او بخرم نتوانستم در مقابل وسوسه امتحان کردنش مقاومت کنم و در پیاده رو جلوی مغازه چند دوری زدم. به فروشنده که سن مرا پرسیده بود با طنازی عهد پیری گفتم: دارم 91 سالگیمو میگذرونم. فروشنده درست همان چیزی را گفت که دلم میخواست بشنوم. ولی 20 سال جوانتر به نظر میرسی. خودم هم نمیدانستم چطور عادت دوره مدرسه را هنوز به یاد داشتم و از این لذت عمیق اشباع شدم. شروع به آواز خواندن کردم، ابتدا برای خودم و با صدای آهسته و بعد با تمام نفس در غوغای دیوانه‌وار ترافیک سنگین میدان عمومی. مردم با شوخی و خنده به من نگاه می کردند، فریاد می زدند، از من می خواستند که در مسابقات دور کلمبیا با صندلی چرخدار شرکت کنم و من هم بدون اینکه آواز خواندن را قطع کنم مثل ملوانهای خوشحال به آنها سلام می دادم. آن هفته در ستایش ماه دسامبر مقاله جاندار دیگری نوشتم: چگونه میتوان در 90 سالگی روی دوچرخه شاد زیست؟ شب تولدش تمام آواز کامل را برای نازک اندام خواندم و تمام بدنش را تا آنجا که از نفس افتادم غرق بوسه کردم. ستون فقراتش را مهره به مهره تا انحنای کمر، طرف ماه گرفتش را، طرف قلب تپندش را. همینطور که می بوسیدمش گرمای بدنش زیادتر می شد و رایحه‌ای کوهستانی می پراکند. او با ارتعاش‌های تازه در هر قسمت پوستش به من پاسخ می داد و در هر قسمت حرارتی متفاوت می یافتم، طعمی مشخص، ناله‌ای دیگر و همه چیز او با نغمه‌ای موزون نواخته می شد و سینه‌هایش بی لمس چون گل می شکفت.
نزدیکی های سحر به خواب رفتم که چیزی شبیه همه مردم در دریا و ناآرامی درختها را شنیدم که از قلب من گذر کردند. بعد به دستشویی رفتم و روی آینه نوشتم: نازک اندام زندگی من، نسیم عید از راه میرسد. یکی از بهترین خاطرات زندگی من تغییر حالی بود که یک روز صبح مثل آن روز موقع خروج از مدرسه به من دست داد. مرا چه می شد؟ آموزگار به من گفت: بچه، مگه نمی بینی داره نسیم عید میاد؟ 80 سال بعد وقتی در رخت خواب نازک اندام بیدار شدم، همان احساس را داشتم و باز همان ماه دسامبر بود با آسمانی رنگارنگ، طوفان‌های شن، گردبادهایی که سقف خانه ها را بلند می کرد و دامن دختر مدرسه ها را بالا می برد. در این حالت شهر دارای پژواک صدای عجیبی می شد. در شب‌هایی که باد می‌وزید، سر و صدای میدان عمومی حتی در دورترین محله‌ها درست مثل اینکه پشت پیچ خیابان باشد شنیده می‌شد و عجیب نبود که رگبارهای ماه دسامبر باعث پیدا کردن دوست‌های گم شده بشوند که صدایشان را می‌شد در فاحش خانه‌های دور افتاده تشخیص داد. با این حال با بادها خبر بدی هم رسید که نازک اندام جشن‌های عید را نه با من که با خانواده‌اش خواهد گذراند. اگر در این دنیا از چیزی متنفر باشم، جشن‌هایی است که در آنها مردم می‌گریند چون شادند. آتشبازی، آوازهای دست جمعی احمقانه و گلهای کاغذی که هیچ ربطی به کودکی که 2000 سال پیش در استبل محقری به دنیا آمد ندارد. وقتی شب رسید نتوانستم غم دلتنگی را تاب آورم و بدون او به اتاق رفتم. خوب خوابیدم و در کنار خرس عروسکی بیدار شدم که شبیه خرس‌های قطبی روی دو پای خودش راه می رفت، همراه با یادداشتی که رویش نوشته شده بود: برای بابا زشته. روزا کابارکاس به من گفته بود که نازک اندام با کلاس نوشته های من روی آینه درس خواندن و نوشتن را یاد می گیرد و خط خوبش برایم تحسین برانگیز بود. ولی خود روزا مرا از اشتباه درآورد و گفت که هدیه اوست و به این ترتیب شب سال نو را از ساعت 8 بدون هیچ دلگیری در منزل و در رخت خوابم ماندم. خوشحال بودم چون در ساعت 12 در هیاهوی ناقوس‌های هیجان زده، سوت کارخانه‌ها و آتش نشانی‌ها، کشتی‌ها، بارودها و موشک‌هایی که به هوا می‌رفت، احساس کردم نازک اندام با نوک پا وارد شد و در کنار من دراز کشید و به من بوسه‌ای داد، آنچنان واقعی که طعم میوه شیرین بیان در دهانم بر جای ماند. از شروع سال نو درست مثل این که با هم و در بیداری زندگی می کنیم شروع کرده بودیم یکدیگر را شناختن. من لحن صدایی را یاد گرفته بودم که او می شنید بیان که بیدار شود و او با زبان طبیعی تنش به آن پاسخ می داد. حالات روحیش از نوع خوابیدنش مشخص می شد. آن حالت تحلیل رفته و کوهستانی اولیه به نوعی آرامش درونی تبدیل شده بود که صورتش را زیباتر و خوابش را عمیق‌تر می کرد. زندگیم را برایش تعریف می کردم. در گوشش پیشنویس های مقاله های هفتگیم را می خواندم. بیان که به او بگویم او در آن بود و فقط او بود. و همین روزها گوشواره‌ای از زمرد را که یادگار مادرم بود برایش روی بالش گذاشتم. در دیدار بعدی آنها را آویزان کرده بود ولی به او نمی آمد. بعداً گوشواره‌ای مناسبتر با رنگ پوستش برایش بردم و برایش توضیح دادم اونی که برات آوردم به خاطر آرایش موهات بهت نمی اومد.
اینا بیشتر بهت میان. از هیچ کدام از آنها در 2 دیدار بعدی استفاده نکرده بود، اما در دیدار سوم آن را که به او توصیه کرده بودم با خود داشت. متوجه شدم که به دستورهای من عمل نمی کند، اما فرصت را هم برای خوشحال کردنم از دست نمی دهد. آنچنان به این نوع زندگی عادت کرده بودم که دیگر برهنه نمی خوابیدم، بلکه بیجامه ای از ابریشم چینی می پوشیدم که مدتها بود آن را نمی پوشیدم، چون کسی را نداشتم که برایش درآورم. شروع کردم به خواندن کتاب شازده کوچولو از دو سنت اگزوپری، نویسنده فرانسوی که تمام مردم دنیا بیشتر از خود فرانسوی ها او را تحسین می کنند. اولین کتابی بود که بدون اینکه او را بیدار کند سرگرمش می کرد و مجبور شدم 2 روز پشت سر هم بروم تا کتاب را برایش تمام کنم. با کتاب داستان شهر پرالت، داستان مقدس و داستانهای 1001 شب با روایتی سالمتر برای بچه ها ادامه دادیم و از تفاوت آنها و میزان علاقش به هر کدام از آنها متوجه شدم عمق خوابش هم تغییر می کند. وقتی حس می کردم کاملا خوابیده است، چراغ را خاموش می کردم. او را در آغوش می گرفتم و تا خروسخوان می خوابیدم. چنان خود را شاد حس می کردم که پلکهایش را به آرامی می بوسیدم و یک شب همچون درخشندگی نور در آسمان برای اولین بار لبخند زد. کمی بعد بی هیچ علتی در رخت خواب غلط زد و پشتش را به من کرد و با ناراحتی گفت: ایزابل حل از اونا رو به گریه انداخت. هیجان زده و به امید یک گفتگو با همان لحن از او پرسیدم: مال کی بودن؟ جوابم را نداد. صدایش ردی از مردم پایین دست داشت، درست مثل اینکه صدای او نبود، بلکه از آن غریبه‌ای که درون او بود. دیگر شکی باقی نمانده بود. او را خفته ترجیح می دادم. تنها مشکل من گربه نبود. بی اشتها و وحشی شده بود و 2 روز بود که در گوشه همیشگیش سرش را هم بلند نکرده بود. وقتی می‌خواستم او را در سبدش بگذارم تا دامیانا او را پیش دامپزشک ببرد، مثل حیوانی زخمی به من چنگ زد. به زحمت توانستم او را در کیسه کنفی بگذارم و هنوز دست و پا می‌زد که او را با خود برد. پس از مدتی از محل پرورش حیوانات به من تلفن زد و گفت چاره‌ای نیست غیر از اینکه او را بکشند و به مجوز من احتیاج دارند. چرا؟ دامیانا گفت چون دیگه خیلی پیر شده. با عصبانیت فکر می کردم پس مرا هم می توانند در کوره گربه ها بسوزانند. خود را بین 2 آتش خل سلاح می دیدم. یاد نگرفته بودم گربه را دوست داشته باشم و در عین حال دلش را هم نداشتم دستور کشتنش را بدهم، فقط به دلیل اینکه پیر بود. کجای دفتر راهنما این را نوشته بود؟ این قضیه آنچنان مرا تحت تاثیر قرار داد که مقاله روز یکشنبه خود را با عنوانی که از پابلو نرودا رو بوده بودم نوشتم: آیا گربه ببر کوچکی در اتاق نیست؟ این مقاله نیز موجب بروز برخورد و اختلاف آرا بین خوانندگان له و علیه گربه ها شد و بالاخره پس از 5 روز توافق به عمل آمد که میتوان گربه ها را به دلیل بیماری کشت، اما به دلیل پیری نه. بعد از مرگ مادرم همیشه از اینکه کسی مرا با تماس و دست زدن از خواب بیدار کند وحشت داشتم. شبیه آن را حس کردم، اما صدای او که به زبان ایتالیایی می گفت پسرک بیچاره من مجدداً آرامش را به من بازگرداند. یک بار دیگر همان را در اتاق نازک اندام حس کردم. ابتدا فکر کردم اوست که مرا لمس می کند، اما نه، روزا کابارکاس بود در تاریکی. گفت لباستو بپوش و با من بیا، یه مشکل جدی دارم. همین طور بود و جدیتر از آنچه میشد تصورش را کرد. یکی از مشتریهای سرشناس خانه را در اتاق اول حیاط با ضربات چاقو کشته بودند. قاتل فرار کرده بود.
جسد بزرگ و برهنه، کفش پوشیده، در تخت خوابی پر از خون و مثل مرغ پخته رنگ پریده بود. به محض ورود او را شناختم. جیم میم به، یک بانکدار بزرگ که به دلیل خوش سیمایی، خوش برخوردی، خوش لباسی و به خصوص خوشنامی خانوادگی مشهور بود. روی گردنش 2 زخم کبود رنگ مثل جای لبها و سوراخی روی شکمش بود که هنوز خونریزی می کرد. هنوز کاری انجام نشده بود و آنچه پیش از جراحت توجه مرا جلب کرد کاندومی بود که ظاهراً قبل از اینکه آن را در سکس به کار ببرد از مرگ چروکیده بود. روزا کابارکاس نمیدانست با چه کسی بوده، چون او هم از این امتیاز برخوردار بود که از در پشتی باغ وارد می شد. این فرض که همدم او ممکن است یک مرد باشد از نظر دور نبود. تنها کاری که صاحب خانه از من توقع داشت کمک بود تا لباسهای جسد را بپوشانیم. گفتم هیچ کاری سخت‌تر از لباس پوشوندن به یه مرد مرده نیست. گفت تا دلت بخواد من این کارو کردم. اگه کسی برام نگهش داره آسون تره. گفتم آخه کی میتونه باور کنه یه بدن چاقو خورده تو لباس اتو کرده یه جنتلمن انگلیسی؟ به فکر نازک اندام افتادم. روزا کابارکاس گفت بهتره با خودت ببریش. با دهن خشک شده گفتم اول مرده رو. متوجه شد و نتوانست لحن تحقیرآمیزش را پنهان کنم. داری میلرزی یا؟ این به خاطر اونه. هرچند فقط نیمی از آن حقیقت داشت. صداش بزن تا کسی نیومده بره. باشه، ولی برای تو که روزنامه نگاری مشکلی نیست. برای تو هم مشکلی نیست. تنها لیبرالی که تو این دولت دستور میده تویی. شهر که به خاطر طبیعت آرام و امنیت موروثیش آن همه خواستنی بود، هر ساله بار یک قتل توأم با رسوایی را با خود می کشید. اما آن سال اینطور نبود. اخبار رسمی عناوین مبالغه آمیز و جزئیات سرهمبندی شده ای را انتشار می دادند، حاکی از اینکه به یک بانکدار جوان به دلایل نامعلوم در جاده پرادوما حمله شده و او را با چاقو کشتند. وی دشمنی نداشته است. اطلاعیه دولت قتل را به پناهندگان نواحی مرکزی کشور نسبت داده بود که موجی از جرایم و جنایات را در مخالفت با روحیه مدنی مردم آغاز کرده بودند. در همان ساعات اول بیش از 50 نفر دستگیر شدند. سراسیمه به سراغ دبیر بخش قضایی رفتم. یک روزنامه نگار نمونه سالهای 20، کلاهی با نقاب سبز رنگ و کشایی که به آستین‌هایش بسته بود. فرض بر این بود که وقایع را قبل از همه می داند. با این حال فقط سر نخهایی شلوول داد که من تا آنجا که احتیاط اجازه می داد آن را کامل کردم. به این ترتیب 2 نفری 5 صفحه نوشتیم که به صورت 8 ستون در صفحه اول روزنامه که به نقل قول منابع مطلع و معتبر همیشگی نسبت داده میشد به چاپ رسید. اما مرد نفرت آور ساعت 9 سانسورچی اصلاً تردید نکرد که روایت رسمی را که این ماجرا را به حمله راهزنان لیبرال نسبت میداد به مقاله تحمیل کند. من با شرکت در مراسم تدفین با چهره‌ای در هم کشیده از اندوه وجدان خود را آسوده کردم. آن شب وقتی به خانه برگشتم به روزا کابارکاس تلفن کردم تا بپرسم چه بر سر نازک اندام آمده است. اما تلفن تا 4 روز جواب داده نشد. روز 5 با نگرانی به منزلش رفتم. درها مهر و موم شده بودند، اما نه توسط اداره پلیس بلکه اداره بهداشت. هیچ یک از همسایه ها از چیزی خبر نداشت. بی هیچ نشانی از نازک اندام با پشتکار و گاهی اوقات به شکلی مسخره که مرا به نفس میانداخت به جستجوی او پرداختم. گاهی اوقات تمام روز را روی نیمکت داغ پارک، آنجا که کودکان از مجسمه رنگ رو رفته سیمون بولیوار بالا می روند، به مشاهده نوجوانان دوچرخه سوار می نشستم. وقتی امیدم به آخر رسید، به موسیقی بولرو پناه بردم.
جامی از زهر بود، در هر کلامی او بود. همیشه برای نوشتن به سکوت احتیاج داشتم، وگرنه ذهنم بیشتر به موسیقی معطوف میشد تا به نوشتن. اما حالا برعکس شده بود و فقط در سایه بلورو می توانستم بنویسم. زندگی سرشار از او بود. مقالاتی که در آن 2 هفته نوشتم نمونه هایی از نامه های عاشقانه شدند. رئیس تحریریه علیرغم سیل پاسخهایی که دریافت میشد از من خواست تا زمانی که راهی برای تسکین آن همه خواننده عاشق پیدا نکرده ایم کمی عشق را تعدیل کنم. ناآرامی به روزمرگی زندگی من خاتمه داد. ساعت 5 صبح بیدار می شدم، اما در تاریک روشنایی های اتاق می ماندم و نازک اندام را در زندگی غیر واقعیش تصور می کردم که خواهرانش را بیدار می کند. برای رفتن به مدرسه لباس می پوشاند. اگر صبحانه ای بود صبحانه می دهد و شهر را با دوچرخه می پیماید تا محکومیت دکمه دوزی را بگذراند. از خود می پرسم یه زن وقتی دکمه می دوزه به چی فکر می کنه؟ به من فکر می کنه؟ اونم دنبال روزا کابارکاس می گرده تا حالی از من بپرسه. یک هفته گذشت و من لباس خانه را که شبیه لباس مکانیک ها بود روز و شب در نیاوردم. حمام نمی گرفتم، ریش هایم را نمی تراشیدم و دندان هایم را مسواک نمی زدم. چون عشق خیلی دیر به من آموخت که آدم خودش را برای کسی مرتب می کند، برای کسی لباس می پوشد و برای کسی عطر می زند و من هیچ وقت کسی را نداشتم. دامیانا وقتی مرا ساعت 10 صبح برهنه در ننادید فکر کرد مریضم. با چشمانی حریص او را نگاه کردم و دعوتش کردم که برهنه برهم بغلطیم. تحقیرآمیز نگاهم کرد و گفت فکرشو کردی چی کار بکنی اگه بگم آره؟ و این طور بود که فهمیدم رنج تا چه حد مرا تباه کرده است. غرق در دردهای مخصوص ایام جوانی خودم را هم دیگر نمی شناختم. برای اینکه حواسم به تلفن باشد از خانه بیرون نمی رفتم. بدون اینکه آن را قطع کنم می نوشتم و با صدای هر زنگی از اینکه ممکن بود روزا کابارکاس باشد روی آن می پریدم. هر چند لحظه آنچه را داشتم انجام می دادم و کنار می گذاشتم تا به او زنگ بزنم. و این کار برای چند روز ادامه داشت تا آنکه متوجه شدم تلفنی بس سنگدل و بیرحم است. یکی از بعد از ظهرهای بارانی وقتی به خانه برمیگشتم گربه را دیدم که روی پلکان در چنباتمه زده بود. کثیف و آسیب دیده و با مظلومیتی قابل ترحم. دفترچه راهنما مرا متوجه بیماری او کرد. دستورالعمل‌های داده شده را برای بهبودیش به کار بردم. وقتی داشتم چرتکی می زدم ناگهان این فکر به خاطرم خطور کرد که او می تواند مرا به خانه نازک‌اندام راهنمایی کند. او را تا مغازه روزا کابارکاس که هنوز مهر و موم بود و نشانی از حیات نداشت در کیسه بردم. با آنچنان تندی و سرکشی دست و پا می زد که غلطی زد و موفق به فرار شد. از روی دیوار کاهگلی باغ بالا رفت و میان درختها ناپدید شد. با مشت به در کوبیدم و یک صدای نظامی بدون اینکه در را باز کند سوال کرد اونجا هنوز کسی زنده است؟ من هم برای اینکه چیزی از او کم نیاورده باشم جواب دادم اهل صفا، دنبال صابخونه میگردم. صدا گفت اینجا صابخونه نداره. اصرار کردم لااقل در رو باز کن تا گربه‌مو بگیرم. گفت گربه هم نیست.
سوال کردم تو کی هستی؟ صدا گفت هیچ کس. همیشه فکر می کردم از عشق مردن یک تعبیر شاعرانه است. آن روز بعد از ظهر وقتی بی گربه و بی او به خانه برگشتم برایم ثابت شده بود که مردن از عشق نه تنها ممکن است بلکه خود من پیر و بیریا داشتم از عشق می مردم. اما در این حال فهمیدم که عکس آن هم حقیقتی معتبر بود. لذت این غم را در دنیا با هیچ چیز عوض نمی کردم. بیش از 15 سال سعی کرده بودم اشعار لئوپاردی را ترجمه کنم و فقط آن روز بعد از ظهر بود که عمق آن را دریافتم. وای بر من، این عشق است، این چنین خانمان برانداز. ورود من به دفتر روزنامه با همان لباسی که در خانه آن را می پوشیدم و با ریش‌های نتراشیده شبهاتی در مورد سلامتی من ایجاد کرد. دفتر بازسازی شده با اتاقهای منفرد و شیشه‌ای و روشنایی مهتابی‌ها بیشتر به زایشگاه شبیه شده بود. فضای مصنوعی سکوت و راحتی آدم را دعوت می کرد تا به زمزمه صحبت کند و با نوک پا راه برود. نقاشی‌های آبرنگ 3 مدیر سابق همچون پادشاهان فقید و عکس‌های بازدید کنندگان سرشناس در راهرو نصب شده بود. عکس بسیار بزرگ هیئت تحریریه که در سال روز تولد من گرفته شده بود در سالن اصلی خودنمایی می‌کرد. نتوانستم از مقایسه ذهنی با عکسی که در 30 سالگیم گرفته شده بود اجتناب کنم و بار دیگر به من ثابت شد که آدم‌ها در عکس‌ها از آنچه در واقعیت هستند بدتر و پیرتر به نظر می‌رسند. منشی که بعد از ظهر روز تولدم مرا بوسیده بود پرسید مگر بیمارم و از اینکه جوابی به او می‌دادم که باورش نمی‌شد احساس شادی کردم. آری، بیمار عشقم. گفت ولی چه حیف که عاشق من نیستی. من هم جوابش را مثل خودش دادم. زیادم مطمئن نباش. رئیس بخش قضایی از اتاقش بیرون آمد و با صدای بلند گفت جسد 2 دختر جوان مجهول الهویه در سردخانه شهرداری مانده است. هراسان از او پرسیدم اونا چه سن و سالین؟ گفت جوانن. ممکن است پناهنده‌های داخلی باشن که آدم کشای دولتی تا اینجا دنبالشون اومدن. نفسی راحت کشیدم. گفتم اوضاع و احوال مثل خون بی سر و صدا داره به ما هجوم میاره. رئیس بخش قضایی که حالا دور شده بود فریاد زد مثل خون نه استاد، مثل گوه. چند روز بعد حادثه بدتری اتفاق افتاد. دختر نوجوانی با سبدی شبیه سبد گربه مثل برق از جلوی کتاب فروشی دنیا گذشت. در غوغای ساعت 12 ظهر تن زنان از میان مردم او را تعقیب کردم. خیلی زیبا بود و بلند بالا. پاهایی کشیده داشت که با سهولت راه را از میان مردم باز می کرد. و چه زحمتی کشیدم تا به او برسم و بالاخره از او جلو افتادم و از روبرو به او نگاه کردم. بدون اینکه بایستد یا عذرخواهی کند با دستهایش مرا کنار زد. آنکه فکر می کردم نبود، اما بلندی قامتش همانقدر زجرم داد که گویی او باشد. آن وقت بود که فهمیدم نمیتوانم نازک اندام را بیدار یا پوشیده بشناسم و او هم که هرگز مرا ندیده بود نمیتوانست بداند که من کیستم. با کاری جنون آمیز در 3 روز 12 جفت کفشک آبی و صورتی برای نوزادان بافتم تا نه بشنوم، نه بخوانم و نه به یاد بیاورم آوازهایی را که مرا به یاد نازک اندام میانداخت. واقعیت این بود که با روح خود در آرامش نبودم و از ضعف خود در مقابل عشق به پیر بودن خود آگاه می شدم.
یک شاهد دیگرش وقتی بود که یک اتوبوس مسافرکشی درست در وسط مرکز تجاری یک دوچرخه سوار را زیر گرفت. او را با یک آمبولانس به بیمارستان برده بودند. شدت تصادف از حالت متلاشی شده دوچرخه بر روی ردی از خون تازه مشخص بود. اما دلواپسی من چندان برای تکه پاره های دوچرخه نبود، بلکه مارک و شکل و رنگ آن بود. باید همان می بود که من به نازکندام هدیه داده بودم. شاهدان تصادف همه متفق القول می گفتند که دوچرخه سوار مجروح دختر جوانی بلند و لاغر با موهایی کوتاه و صاف بوده است. گیج اولین تاکسی را که می گذشت گرفتم و گفتم مرا به بیمارستان خیریه ببرد. ساختمانی قدیمی با دیوارهایی از گل اخرا که به نظر زندانی می رسید که به شن نشسته باشد. نیم ساعت برای ورود و نیم ساعت برای خروج از حیاتی که رایحه درختان میوه را داشت لازم بود. جایی که زنی افسرده سر راهم را گرفت و به چشمان من نگاه کرد و گفت: من همونم که دنبالش نمیگردی؟ فقط آن وقت بود که به یادم افتاد آنجا جایی است که مجانین بیازار شهرداری در آزادی زندگی می کنند. پیش رؤسا مجبور شدم خودم را به عنوان روزنامه نگار معرفی کنم تا پرستاری مرا به بخش اورژانس ببرد. در دفتر ورودی ها این نوع مشخصات نوشته شده بود: روزا آلبا، 16 ساله، شغل نامعلوم، تشخیص بیماری ضربه مغزی، وضعیت بیمار نامعلوم. از رئیس بخش پرسیدم آیا می توانم او را ببینم؟ با این امید که جواب منفی بشنوم. اما آنها مرا بردند تا چنانچه بخواهم از وضعیت بیمارستانی هم که به حال خود رها شده بود چیزی بنویسم. از سالن پر ازدحامی با بوی تند اسیدفنیک و بیمارانی که روی تخت‌های به هم فشرده افتاده بودند گذشتیم. در انتهای سالن و در اتاقی مجزا روی تخت فلزی کسی که جستجو می کردیم را یافتیم. سرش باند پیچی شده بود و صورتی نشناختنی و کبود و متورم داشت. اما برای من نگاهی به پاها کافی بود تا بدانم که او نیست. فقط آن لحظه بود که از خاطرم گذشت از خود بپرسم اگر او بود چه می کردم؟ هنوز در گیر و دار هجران‌های شبانه روزی دیگر همت کردم تا به کارخانه‌ای بروم که روزا کابارکاس زمانی گفته بود دخترک آنجا کار می کند و از مالک آن خواستم تأسیساتش را به عنوان یک مدل نمونه برای یک طرح قاره‌ای سازمان ملل نشانم دهد. یک لبنانی کم حرف و زمخت بود که درهای ملکش را باز کرد به این امید که یک نمونه جهانی شود. 300 جوان با روپوش سفید و نشانی از صلیب که با خاکستر بر پیشانیشان نقش شده بود. به نظر می رسید که در یک کشتی پهناور و نورانی در حال دوختن دکمه ها بودند. وقتی ورود ما را دیدند مثل دختر مدرسه ها به علامت احترام تعظیم می کردند و وقتی مدیر از نقش خود در هنر جاودانه دکمه دوزی سخنسرایی می کرد زیر چشمی نگاهمان می کردند. من با اشتیاق به اینکه نازکندان را پوشیده و بیدار پیدا کنم به دقت به صورت آنها نگاه می کردم. اما یکی از آنها با نگاه های هراسیده و حاکی از تمجید مرا شناخت. آقا شما همون نیستین که تو روزنامه نامه‌های عاشقونه می‌نویسین؟ هیچ وقت فکرش را نمی کردم که یک دختر خفته بتواند آن همه مصیبت به بار آورد. بدون خداحافظی از کارخانه فرار کردم، بدون اینکه حتی به این فکر کنم که شاید یکی از باکرگان آن برزخ همانی باشد که به جستجویش هستم. وقتی از آنجا بیرون آمدم تنها احساسی که برایم باقی مانده بود میل شدید به گریستن بود.
پس از 1 ماه روزا کابارکاس با توضیحاتی باور نکردنی به من زنگ زد که بعد از مرگ بانکدار استراحتی را که مستحق آن بود در کارتاهنا دی آندیاس گذرانده بود. مسلماً باورم نمیشد، اما برای خوشحال کردنش خوش اقبالیش را به او تبریک گفتم و اجازه دادم قبل از سوالی که قلبم را به جوش و خروش درآورده بود با دروغ‌هایش خود را راحت کند. و او روزا کابارکاس سکوتی طولانی کرد و بالاخره گفت هستش، ولی باید یه کمی صبر کنیم. چند وقت؟ اصلا نمیدونم، خودم خبرت میکنم. احساس کردم دارد از دستم در می رود و مهلتش ندادم. لااقل یه سر نخی بده. سر نخی در کار نیست. مواظب خودت باش. ممکنه به خودت صدمه بزنی. مخصوصا ممکنه به اون صدمه بزنی. حوصله این عداوتوارها را نداشتم. التماس کردم که حداقل ردی بدهد تا حقیقت را بدانم و گفتم اول و آخرش با هم همدست هستیم. 1 قدم هم جلوتر بر نداشت و گفت آروم باش، دخترک حالش خوبه و منتظره که بهش تلفن بزنم، ولی در حال حاضر کاری نمیشه کرد. حرف دیگه هم ندارم. خداحافظ. گوشی تلفن در دست سر جای خود ماندم. نمیدانستم از کجا باید شروع کنم و در این حال آنقدر او را می شناختم که میدانستم جز با زبان خوش چیزی از او در نمی آید. بعد از ظهر همینطور سری به اطراف خانه‌اش زدم. بیشتر به شانس و تصادف تکیه کرده بودم تا به عقل سلیم. هنوز با مهر و موم اداره بهداشت مسدود بود. فکر کردم روزا کابارکاس باید از جای دیگری به من تلفن زده باشد، شاید از یک شهر دیگر، و فقط همین فکر باعث می شد که دلم 1000 گواهی بد بدهد. با این حال ساعت 6 بعد از ظهر وقتی که اصلا انتظارش را نداشتم تلفنی رمز خودم را به کار برد. خب حالا آره. ساعت 10 شب لرزان با لب‌هایی که برای جلوگیری از گریستن می‌گزیدم با باری از جعبه‌های شکلات سوئیسی، آب نبات و بادام سوخته و سبدی از گل‌های سرخ آتشین برای فرش کردن تخت خواب رفتم. در نیمه باز بود. چراغ‌ها روشن و رادیو با صدایی نبلند و کوتاه سونات شماره 1 برای ویولون و پیانو اثر برامس را پخش می‌کرد. نازک اندام در رخت خواب آنچنان متفاوت و بشاش آرمیده بود که به زحمت شناختمش. بزرگ شده بود، اما این در اندامش نمود چندانی نداشت، بلکه در بلوغی سری که او را 2 یا 3 سال بیشتر نشان میداد و از همیشه برهنه‌تر. گونه های برجسته، پوست سوخته از حرارت شدید آفتاب دریا، لبهای ظریف و موهای کوتاه و صاف. صورت او 2 جنسیتی آپولون پراکسیتل را القا می کرد. اشتباهی در کار نبود، حتی سینه های او چنان رشد کرده بودند که در دستهایم جا نمی گرفتند. کمرش شکل گرفته بود و استخوان‌هایش محکمتر و موزونتر شده بودند. از آن همه مهارت طبیعت مسحور شده بودم، اما آنچه مصنوعی بود مرا گیج می کرد. مژه های مصنوعی، ناخن انگشت به رنگ صدف و عطری ارزان قیمت که هیچ ربطی به عشق نداشت. چیزی که مرا از کوره به در برد ثروتی بود که با خود داشت. گوشواره های طلا با آویزهای زمرد، گردنبندی طبیعی، دستبندی از طلا با نگین‌های الماس و انگشترهایی با سنگ‌های اصیل در تمام انگشتانش. روی صندلی لباس شبی بود دستدوزی و پولک دوزی شده و کفش‌هایی با روکش اطلس. حرارت غریبی در اندرونم بالا گرفت و فریاد زدم: فاحشه! شیطان در گوشم حکایت وحشتناکی را اینطور زمزمه می کرد:
شب قتل روزا کابارکاس نه وقت و نه آرامش آن را داشت که دخترک را خبر کند و پلیس او را در اتاقی تنها زیر سن بلوغ در محل وقوع جرم پیدا می کند. برای چنین شرایطی هیچ کس بهتر از روزا کابارکاس نیست. باکرگی دخترک را به یکی از حامیان گردن کلفتش به ازای اینکه از مخمصه پاک و پاکیزه بیرون برود فروخته بود. اولین کاری که کرد ناپدید شد تا آبها از آسیاب بیفتد. چه جالب، ماحصلی برای هر سه. آن دو در رخت خواب و روزا کابارکاس در یک ایوان مجلل از مصونیت خود کیف می‌کرد. با سر و صدای زیاد و احساس نوعی مستی نیرو گرفته از خشمی دیوانه‌وار و کور هرچه را در اتاق می‌یافتم به دیوار می‌کوبیدم و می‌شکستم. چراغ‌ها را، رادیو، پنکه، آینه‌ها، گلدان‌ها و لیوان‌ها بی تعجیل اما بی وقفه با سر و صدای زیاد و احساس نوعی مستی حیات بخش. دخترک با اولین صدا از جا پرید اما به من نگاه نکرد. پشت به من چنبات می‌زده بود و تا وقتی که شکستن‌ها تمام شد با تکان خوردن‌های گاه همانطور نشسته بود. مرغ‌های حیات و سگ‌های صبحگاهی رسوایی را بیشتر کردند. روشنبینی کور کننده خشم به من الهام کرد که در آخرین لحظه خانه را به آتش بکشم. اما سایه روزا کابارکاس با لباس خواب در آستانه در ظاهر شد. بی‌اعتنا هیچ نگفت. با گردش چشم میزان خرابی و خسارت را بررسی کرد و متوجه شد که دخترک مثل یک حلزون چنبات می‌زده و سرش را میان دستهایش مخفی کرده است. وحشت زده اما دست نخورده. روزا کابارکاس با حالتی از تعجب و پرسش گفت: خدای من برای همچین عشقی چه کارا که نکردم؟ با نگاهی رقتبار سراپای مرا ورانداز و امر کرد که بریم. پشت سرش تا خانه رفتم. در سکوت لیوان آبی به دستم داد و اشاره کرد که بنشینم و خواست از من اعتراف بگیرد. گفت: خب حالا مثل آدمای بالغ رفتار کن و بگو ببینم چت شده. آنچه را به من به عنوان حقیقت الهام شده بود برایش حکایت کردم. روزا کابارکاس در سکوت به من گوش میداد، بی هیچ حالتی، و بالاخره مثل اینکه ناگهان اصل مطلب را دریافته باشد گفت: چه جالب، همیشه گفتم که غیرت حقیقت رو بهتر میفهمی. و بعد بدون اینکه چیزی را پنهان کند برایم تعریف کرد که در سردرگمی شب جنایت دخترک خفته در اتاق را فراموش کرده بوده. یکی از مشتریان او و در عین حال وکیل مقتول با دست و دلبازی تمام رشوه و زیرمیزی داده و از روزا کابارکاس خواسته تا خوابیدن سر و صداها در هتلی در کارتاهنا ایندیاس مهمان او باشد. روزا کابارکاس گفت: باور کن تمام این مدت حتی یه لحظه هم از فکر تو و دخترک غافل نشدم. پریروز اومدم و اولین کاری که کردم تلفن کردم به تو بود، ولی کسی جواب نداد. اما به جاش دخترک زود اومد و چون حالش خوب نبود زود برات بردمش حموم. بعد لباس پوشوندم، فرستادمش سالن آرایش و دستور دادم مثل یک ملکه زیبایی مرتبش کنن. خودت دیدی که چطور عالی بود. اون لباسای مجلل، لباسایی که من برای شاگردای فقیرم وقتی قراره با مشتریا به مجلس رقص برن اجاره میکنم. جواهرات، اونا مال منن. کافیه بهشون دست بزنی تا بفهمی که همشون شیشه یا بدلن. پس دیگه اذیت نکن، برو بیدارش کن، ازش معذرت بخواه و ترتیب کارو یه مرتبه بده. هیچ کس بیشتر از شما حق خوش بودن نداره. بیشتر از حد طبیعی سعی کردم حرفایش را باور کنم، اما عشق بر عقل چربید و داغ از آتشی که درونم را می سوزاند گفتم: فاحشه ها، شما همه مثل همین فاحشه های کثیف. دیگه نمیخوام چیزی ازتون بدونم، نه تو و نه از هیچ فاحشه دیگه ای، مخصوصا اون. به عنوان خداحافظی برای همیشه دم در را علامتی زدم. روزا کابارکاس در این مورد شکی نداشت. با حالتی اندوهگین گفت: برو به امون خدا. به هر حال صورت حساب گندی که به اتاق زدی و برات میفرستم. و
وقتی داشتم کتاب ایدوس مارسو را می‌خواندم، به جمله‌ای بدبینانه برخوردم که نویسنده آن را به جولیوس سزار نسبت داده بود. امکان ندارد که آدمی عاقبت شبیه کسی نشود که دیگران فکر می‌کنند او هست. نتوانستم منشأ واقعی آن را حتی در نوشته‌های خود جولیوس سزار و یا زندگی نام نویسان او از سوتونیو گرفته تا کارکوپینو پیدا کنم، ولی به دانستنش می‌ارزید. این جبر که در ماه‌های بعدی بر مسیر زندگی من تحمیل شد، همان چیزی بود که اراده لازم را به من میداد تا نه تنها این خاطرات را بنویسم، بلکه آن را با هیچ شرمی با عشق به نازک اندام شروع کنم. یک لحظه آرامش نداشتم. به سختی شاید لقمه‌ای می‌خوردم و آنقدر وزن کم کردم که شلوارهایم بر کمرم قرار نمی‌گرفتند. دردهای گاه به گاه در استخوان‌هایم باقی ماندند و بی دلیل حالتم عوض می‌شد. شبها را در نوعی گیجی به سر می بردم که نه می توانستم بخوانم و نه موسیقی بشنوم و در عوض روزهایم با چرت زدنهای سبکی می گذشت که جای خواب را نمی گرفت. تسکین درد از آسمان نازل شد. در میان جمعیت به هم فشرده لنچ لوما فرسکا، همسایه کنار دستیم که بالا آمدن او را ندیده بودم، زیر گوشم زمزمه کرد: هنوز کاری ازت برمیاد؟ کاسیلدا آرمنتا بود، یکی از عشقهای قدیمی و ارزان قیمت که از زمان جوانی مرا به عنوان یک مشتری پراپا قرص تحمل کرده بود. وقتی بازنشسته و مریض و بیپول شد، با یک باغدار چینی که به او اسم، پشتگرمی و شاید هم کمی عشق داده بود ازدواج کرد. در 73 سالگی همان وزن همیشگیش را داشت. هنوز زیبا بود با شخصیتی قوی و هنوز لاقیدی شغلش را دست نخورده حفظ کرده بود. مرا به خانه‌اش برد. یک باغ چینی روی تپه‌ای کنار جاده دریا. روی صندلی‌های ساحلی در ایوان سایه‌دار بین سرخس‌ها و انبوه گل‌های گرمسیری و قفس‌های آویزان پرنده‌ها زیر آلاچیق نشستیم. در دامنه تپه جالیزکاران چینی با کلاه‌های مخروطیشان زیر آفتاب سوزان مشغول کار بودند و دریای خاکستری بوکادسنیزا با دو بریدگی صخره‌ای که رودخانه را تا چندین فرسخ در دریا پیش می‌برد دیده می‌شد. همینطور که با هم صحبت می کردیم، یک کشتی اقیانوس پیمای سفید رنگ را دیدیم که وارد مصب رودخانه شد و در سکوت آن را دنبال کردیم تا وقتی که نعره حزن‌آلودش را در لنگرگاه رود شنیدم. آهی کشید. میبینی؟ بعد از نیم قرن این اولین باریه که تو رخت خواب ملاقاتت نمی کنم. خب آخه عوض شدیم. هر وقت تو رادیو در مورد تو حرف میزنن یا به خاطر محبتی که مردم نسبت به تو دارن ازت تعریف میکنن و بهت میگن استاد عشق، فکرشو بکن. فکر میکنم هیچ کس بالا و پایین تو رو به خوبی من نمیشناسه. جدی میگم، هیچ کس بهتر از من نمیتونست تحملت کنه. بیش از این مقاومت نکردم. متوجه شد. چشمان مرطوب از اشک مرا دید و فقط آن وقت بود که باید فهمیده باشد آن که بودم نیستم و چشمانم را چنان به او دوخته بودم که هیچ وقت مرا قادر به انجام آن نمی پنداشت. گفتم: آخه دارم پیر میشم. آهی کشید. همین حالاشم هستیم. فقط آدمه که خودشو از درون میبینه، بقیه همه از بیرون میبینن. غیر ممکن بود سفره دلم را باز نکنم و بر این روال داستان کاملی از آنچه درونم را می سوزاند از اولین تلفنم به روزا کابارکاس شب 90 سالگیم تا شبی که در اتاق همه چیز را به هم ریختم برایش تعریف کردم. حرفای دلم را چنان شنید که گویی آن را زندگی می کند. به آرامی آن را زمزمه کرد و بالاخره تبسمی کرد و گفت: هر کاری دلت میخواد بکن، ولی این موجود از دست نده. هیچ بدبختی بالاتر از این نیست که آدم تنها بمیره.
با قطاری که از فرط آهستگی مثل اسب میرفت با هم به پورتو کلمبیا رفتیم. روبروی اسکله چوبی کرم خورده، جایی که همه دنیا قبل از لایروبی بوکاس دسنیزا وارد مملکت شده بود نهار خوردیم. در زیر سایبانی از برگ‌های نخل، آنجا که زنان سیاه پوست نارگیل پلو با ماهی و برش‌های موز سبز می‌فروختند نشستیم. هر دو با بی‌قیدی چرتی زدیم و تا وقتی خورشید آتشین و پهناور در دریا غرق می‌شد با هم حرف زدیم. واقعیت به نظرم خیالی می‌رسید. به مسخره گفت: ببین کجا اومدیم ما حاصلمونو بگذرونیم. امروز که گذشت به صف 1000 نفر از مرده‌هایی نگاه میکنم که از رخت خواب من گذشتن. حاضر بودم جونمو بدم ولی با بدترینشون میموندم. شکر خدا که چینی خودمو به موقع پیدا کردم. مثل اینه که آدم با انگشت کوچیک ازدواج کرده باشه. ولی خب فقط مال منه. به چشمهایم نگاه کرد تا عکس‌العمل مرا در مقابل آنچه گفته بود ببیند و به من گفت: پس همین الان برو دنبال این موجود بیچاره بگرد. حتی اگه هر چی غیرتت میگه درست باشه، هر طوری هم که بشه لذتی که بردی و کسی نمیتونه ازت بگیره. ولی بدون رویا بافی پدر بزرگا برو دنبالش. بیدارش کن. با این دست خری که شیطون به خاطر ترسویی و بیچارگیت به جایزه داده حتما میتونی خدمتش برسی. جدی میگم قبل از اینکه لذت همخوابگی با عشق و امتحان کرده باشی نمیر. روز بعد وقتی داشتم شماره تلفن را می گرفتم نبضم می لرزید. هم به خاطر وسوسه دیدار دوباره نازوکندام و هم به دلیل عدم اطمینان نحوه برخورد روزا کابارکاس. به خاطر سوء استفاده و نرخ بستن به خرابی هایی که در اتاقش به بار آورده بودم با هم یک دعوای حسابی داشتیم. مجبور شدم یکی از محبوب ترین تابلوهای مادرم را که ارزشی بالا روی آن گذاشته شده بود بفروشم، ولی وقت فروش حتی به 1/10 آنچه خیال می کردمم نرسید. با باقی مانده پسندازم مبلغ را اضافه کردم و با یک پیشنهاد رد نکردنی پیش روزا کابارکاس بردم. یا این یا هیچی، یا وردار یا بزار. یک عمل انتحاری بود، چون فقط با فروش یکی از اسرار من می توانست خوشنامی مرا به باد دهد. لجاجت نکرد، ولی تابلوهایی را هم که شب دعوا به عنوان گرویی نگه داشته بود برداشت. فقط با یک بازی بازنده مطلق شده بودم. تنها مانده بی نازوکندام، بی روزا کابارکاس و بی آخرین پسندازهایم. با این حال صدای زنگ تلفن را شنیدم. 1 بار، 2 بار، 3 بار و بالاخره بله. صدایم در نیامد. قطع کردم. در ننو افتادم. سعی کردم با اشعار زاهدانه ساتی به خود آرامش دهم و آنقدر عرق کردم که پارچه کتانی ننو خیس شد. تا روز بعد جرأت نکردم تلفن کنم. با صدایی محکم گفتم: باشه زن، امروز آره. روزا کابارکاس انگار بالاتر از همه این حرفها بود. با روحیه استوار همیشگیش آهی کشید و گفت: ای مرد عاقل محسون من، میری 2 ماه گم میشی، بعدش برمیگردی و یه چیز رویایی میخوای. گفت بیشتر از 1 ماه می شود که نازوکندام را ندیده است و به نظر می رسد آنچنان از چیز شکستنهای من ترسیده که دیگر نه حرف آن را زده و نه راجع به من سوالی کرده و در شغل تازهش هم که بیشتر از دکمه دوزی به او می پردازند و کارش هم راحت تر است خیلی خوشحال است. موجی از آتش سوزان درونم را سوزاند. گفتم: اون فقط میتونه فاحشه شده باشه. روزا جواب داد: احمق نباش، اگه اینطور بود الان اینجا بود، یا اینکه اصلا کجا میتونه رفته باشه بهتر از اینجا. سرعت استدلالش شکم را بیشتر کرد و از کجا معلوم که او آنجا نیست؟ جواب داد: اصلا اگه اینطوری باشه برات بهتره که ندونی، مگه نه؟ 1 بار دیگر از او تنفر پیدا کردم.
قول داده بود که رد دخترک را پیدا کند، ولی امید زیادی نبود، چون خط تلفن همسایه‌اش که آنجا با او تماس می گرفت هنوز قطع بود و اصلا خبر نداشت کجا زندگی می کند. گفت: ولی دنیا که تموم نشده. هرچه باد آباد. تا یه ساعت دیگه بهت تلفن میزنم. 1 ساعت 3 روز طول کشید، اما دخترک را سالم و آماده پیدا کرده بود. شرمنده برگشتم و به نشانه ندامت جای جای تنش را از 12 شب تا خروسخان بوسیدم. یک عذرخواهی طولانی که با خود عهد کردم آن را برای همیشه تکرار کنم. درست مثل این بود که دوباره از اول شروع کرده باشیم. اتاق به هم ریخته بود و بر اثر بد استفاده کردن همه چیزهایی که من گذاشته بودم از بین رفته بودند. اتاق را همانطور دست نخورده گذاشته بود و به من گفت هزینه هر نوع دستکاری در اتاق را باید بپردازم، چون هنوز بدهکارم. اما کفگیر من به ته دیگ خورده بود. حقوق بازنشستگی هر بار درد کمتری را درمان می کرد. معدود اشیای قابل فروشی که در خانه بود به جز جواهرات مادرم که مقدس بودند ارزش تجاری نداشتند و هیچ چیز هم آنقدر قدیمی نبود که آنتیک باشد. آن روزهای بهتر فرماندار به من پیشنهاد وسوسه انگیزی کرده بود که کلیه کتاب‌های کلاسیک یونانی، لاتین و اسپانیایی مرا برای کتابخانه شهر بخرد، اما دلم نیامد آنها را بفروشم. بعدها با تحولات سیاسی و خراب شدن دنیا نه کسی به فکر هنر بود و نه ادبیات. خسته از پیدا کردن یک راه حل آبرومند، جواهراتی را که نازک‌اندام به من بازگردانده بود در جیب گذاشتم و برای گرو گذاشتن آنها به خیابان دلازاری که به میدان عمومی شهر منتهی میشد بردم. با حالت تماشاگری عاقل چندین بار آن محله محقر و پر از میخانه های اسقاط مرده، کتاب قدیمی فروش ها و امانت فروش ها را قدم زدم. اما شأن و مقام فلورینا دیوس مانعم شد. جرأت نکردم. بعد تصمیم گرفتم با آغوشی باز آن را به قدیمی ترین و معتبرترین جواهر فروشی شهر بفروشم. کارمند در حالی که جواهرات را با ذره‌بین چشمیش معاینه می کرد از من سوالاتی کرد. رفتار و روش و حالت یک دکتر را داشت. به او توضیح دادم که جواهرات موروثی مادرم هستند و او هر بار با صدایی نامفهوم توضیحاتم را تایید می کرد و بالاخره ذره‌بین را برداشت و گفت متاسفم ولی شیشند. در مقابل تعجب من با نوعی ترحم و دلداری گفت بازم خوبه که طلا طلاست و پلاتین پلاتینه. جیبهایم را گشتم تا مطمئن شوم کاغذ خرید آن را با خود دارم و بدون غرض ورزی گفتم ولی بیشتر از 100 سال میشه که از همین مغازه خریداری شده. آرامش خود را از دست نداد. گفت از این اتفاقا میفته که سنگای خیلی قیمتی جواهرات موروثی در طول زمان توسط بچه‌های حرف نشنو خانواده و یا جواهر فروشی های نادرست غیب یا عوض بشن و فقط وقتی کسی میخواد اونا رو بفروشه تقلب معلوم میشه. ولی یه لحظه صبر کن. و جواهرات را با خودش به دری که انتهای مغازه بود برد. بعد از مدت کوتاهی برگشت. بدون اینکه اصلاً به من توضیحی بدهد اشاره کرد که روی صندلی انتظار بنشینم و به کارش ادامه داد. مغازه را برانداز کردم. با مادرم چندین بار آنجا آمده بودیم و یادم به جمله همیشگی او افتاد. به بابات چیزی نگو. یک مرتبه فکری از خاطرم گذشت که خشکم زد. آیا امکان نداشت که روزا کابارکاس و نازک‌اندام با همدستی همدیگر سنگ‌های اصلی را فروخته و سنگ‌های بدلی را به من بازگردانده باشند؟ داشتم از شک آتش می گرفتم که یک کارمند از من خواست تا او را تا همان در انتهایی و یک دفتر کوچک با ویترینی دراز و حجیم دنبال کنم. یک عرب تنومند از پشت میز برخاست و با حرارت دوستان قدیمی با من دست داد و به عنوان سلام و احوال پرسی گفت
هر دومون دبیرستان رو با هم تموم کردیم. به یاد آوردنش برایم آسان بود. بهترین فوتبالیست مدرسه و قهرمان اولین فاحشه‌خانه های ما. مدت‌های مدید او را ندیده بودم و باید خیلی پیر شده باشد که مرا با یکی از همکلاسی‌های دوران کودکیش اشتباه گرفته. روی شیشه میز یکی از آن بایگانی‌های زوار در رفته قرار داشت که جواهرات مادرم هم در آن ثبت شده بود. همه چیز با تاریخ و جزئیات حاکی از این بود که خود او شخصاً آن سنگ‌های زیبا را عوض کرده و سنگ‌های اصلی را به همان جواهر فروشی فروخته بود. این قضیه در زمانی که پدر مالک فعلی مغازه را اداره می کرد و من و او در مدرسه بودیم اتفاق افتاده بود. او مرا تسلی داد. این کلک‌ها در خانواده‌های بزرگ رو به ورشکستگی کاری عادی بوده تا بتونن بدون اینکه شؤون خودشونو قربونی کنن احتیاجات فوریشونو با پول دفع کنن. در مقابل این واقعیت عریان ترجیح دادم آنها را به عنوان یادگاری از فلورینا ددیوس دیگری که نشناخته بودم نگاه دارم. در اوایل ماه جولای فاصله واقعی تا مرگ را حس کردم. ضربان قلبم به هم خورد و از همه طرف شروع به دیدن و احساس علائم اشتباه ناپذیر پایان کار را کردم. واضح‌ترین آنها در کنسرت هنرهای زیبا بود. دستگاه‌های تهویه خراب بودند و گل‌های سرسبد هنر و ادبیات در حمام سالن پر از ازدحام می‌پختند، اما جادوی موسیقی رایحه‌ای آسمانی داشت. در پایان با قطعه آلگرتو پوکوموسو ناگهان این الهام به من دست داد که این آخرین کنسرتی است که میشنوم و سرنوشت قبل از مرگ آن را نصیبم کرده است. نه احساس دردی داشتم و نه ترسی، بلکه هیجانی عظیم از اینکه توانسته بودم آن را زندگی کنم. وقتی بالاخره موفق شدم خیس از عرق راهم را از میان در آغوش کشیدنها و عکس گرفتنها باز کنم، ناگهان خود را با هیمنا اورتیز رو در رو دیدم. همچون الهه‌ای 100 ساله روی صندلی چرخدار نشسته بود. حضورش به تنهایی همچون گناهی جانکاه خود را به من تحمیل می کرد. لباس بلند ابریشمی آجی رنگی پوشیده بود، صاف مثل پوستش، سرشت مروارید اصیل، موهای صدفی رنگ به مدل سالهای 20 با 2 بال مرغ دریایی که تا روی گونه هایش آمده بودند و چشمان بزرگ سبز رنگ که در سایه طبیعی حلقه چشمها برق می زدند. چیزی در او این شایعه را رد می کرد که ذهنش به دلیل فراموشی علاج ناپذیر حافظه از کار افتاده بود. میخکوب و خلع سلاح در مقابل او بر گرمایی که به صورتم ریخت مسلط شدم و به حالت اشراف فرانسوی در سکوت به او سلام دادم. مثل ملکه‌ای لبخند زد و دستم را گرفت. متوجه شدم که آن هم یکی دیگر از هم داستانی های سرنوشت بود تا آن خاری را که همیشه وجودم را آزار میداد بیرون بکشم. به او گفتم سالها بود که رویای دیدن این لحظه را داشتم. به نظرم رسید که نفهمیده باشد. گفت جدی میگی؟ تو کی هستی؟ هیچ وقت نفهمیدم که واقعا مرا فراموش کرده بود و یا انتقامی بود که در آخر زندگیش می گرفت. این باور که من هم مردنی هستم کمی قبل از 50 سالگی در موقعیتی مشابه اتفاق افتاد. شب کارناوال داشتم با زنی که هیچ وقت صورتش را ندیدم تانگوی آپاچه می رقصیدم.
شاید 20 کیلو از من سنگین‌تر و 2 وجب از من بلندتر بود و با این حال مثل پری در باد با من هم قدمی می کرد. آنچنان چسبیده می رقصیدیم که گردش خون را در رگ‌هایش حس می کردم. نفس نفس زدنهایش، بوی عرق بدنش و سینه های نجومیش مرا در حالت رخوت لذت بخشی فرو برد. در این هنگام بود که زوزه مرگ برای اولین بار تکانم داد و چیزی نمانده بود که به زمین بیفتم، همچون ندایی وحشیانه در گوشهایم. چه حالا چه 100 سال دیگه هر کاری کنی بالاخره میری. وحشت زده مرا از خودش جدا کرد. چه شده؟ سعی کردم قلبم را آرام کنم. هیچی، به خاطر تو دارم میلرزم. از آن وقت به بعد شروع کردم زندگی را نه با سالها بلکه با دهه‌ها اندازه گیری کردن. دهه 50 خیلی مهم بود چون متوجه شدم که تقریباً تمام دنیا از من جوانترند. دهه 60 از همه سنگین‌تر بود چون فکر می کردم وقتی برای اشتباه کردن باقی نمانده است. دهه 70 چون امکان داشت آخرین آنها باشد ترساور بود. با این حال وقتی صبح 90 سالگیم در رخت خواب نازک اندام زنده بیدار شدم، این فکر دلپذیر از خاطرم گذشت که ای کاش زندگی چیزی نبود که مثل رود گلالود بگذرد، بلکه فرصت نادری بود تا در مایتابه از این رو به آن رو شویم و طرف دیگرمان هم 90 سال دیگر سرخ می شد. اشکم زود سرازیر می شد. هر احساسی که ربطی به مهربانی و محبت داشت باعث ایجاد بغض در گلویم می شد و همیشه هم نمی توانستم آن را کنترل کنم. با خود فکر کردم لذت نگهبانی خوابهای نازک اندام را رها کنم، نه به دلیل احتمال مردنم بلکه از تصور او بدون من در باقی مانده عمرش. یکی از همان روزهای سردرگمی برای سرگرمی به خیابان معتبر محضردارها رفتم و از اینکه چیزی بیش از خرابه ها از هتلی نیافتم که هنرهای عشق را قبل از 12 سالگی و به اجبار در آن آموخته بودم متعجب شدم. یکی از ساختمانهای ناوگانهای دریایی قدیم بود، با شکوهی که کمتر ساختمانی در شهر به پایان می رسید. ستونهای کنده کاری شده از مرمر و کتیبه های آب طلا کاری شده که در اطراف یک حیاط داخلی با گنبد شیشه‌ای 7 رنگی قرار داشت که نور گلخانه‌ای را میتاباند. طبقه اول با دروازه گوتیک و مشرف به خیابان به مدت بیش از 1 قرن محل استقرار محضرهایی بود که پدرم در طول یک زندگی پر از رویاهای خیال پردازانه عمری در آنها کار کرد، ثروت اندوخت و ویران شد. خانواده های قدیمی رفته رفته طبقات بالا را ترک کردند تا بالاخره توسط هنگی از شب زنده‌داران مفلوک اشغال شد که تا طلوع صبح با مشتریانی که در میخانه های ساحل رودخانه در مقابل یک پزو و نیم به دام انداخته بودند بالا و پایین می رفتند. در 12 سالگی هنوز با شلوار کوتاه و چکمه های مدرسه ابتدایی وقتی پدرم در یکی از آن جلسات تمام نشدنی خود مشغول مباحثه بود نتوانستم در مقابل وسوسه شناسایی طبقات بالا مقاومت کنم و با یک منظره بهشتی روبرو شدم. زنانی که تن خود را تا صبحگاهان به بهایی کم فروخته بودند از ساعت 11 صبح وقتی که تابش حرارت از شیشه ها غیر قابل تحمل می شد به حرکت در می آمدند و در حالی که برای انجام امور خانگی مجبور بودند لخت در همه جای خانه رفت و آمد کنند حادثه های شب خود را با فریاد برای هم نقل می کردند. وحشت کردم. تنها چیزی که به خاطرم رسید این بود که از همان جایی که آمده بودم فرار کنم که یکی از آن برهنگان پرگوشت با بوی تند صابون کوهی مرا از پشت گرفت و بدون اینکه بتوانم او را در میان سر و صداهای هلهله ها و کف زدن‌های مستاجرانه برهنه ببینم پا در هوا تا اتاق خود برد. مرا تاق باز روی تخت 4 نفره خود انداخت
با حرکتی استادانه شلوارم را پایین کشید و روی من اسب سواری کرد. اما سرمایه وحشتی که تنم را خیس کرده بود نگذاشت مثل یک مرد او را بشناسم. آن شب در تخت خواب خانه‌ام بیدار از شرم این حمله و در هیجان دیدار دوباره نتوانستم بیش از 1 ساعت بخوابم. اما صبح بعد وقتی شب زنده‌داران خوابیده بودند لرزان تا اتاق او بالا رفتم و گریه کنان او را بیدار کردم. با عشقی دیوانه‌وار که تا زمانی که طوفان زندگی واقعی با بیرحمی تمام او را برد ادامه داشت. نامش کاستورینا و ملکه آن خانه بود. قیمت اتاقهای هتل برای عشقهای گذری 1 پزو بود و تعداد کمی می دانستیم که قیمت آن برای 24 ساعت هم همین قدر است. کاستورینا مرا با اعماق دنیای خودش آشنا کرد. جایی که مشتریان فقیر را به صبحانه اشرافی خود دعوت می کردند. به آنها صابون می دادند. دندان درد آنها را مداوا می کردند و حتی در شرایط اضطراری حالی هم از سر نیکوکاری می دادند. پس از خروج از این دیدار تلخ سوزشی در قلبم حس می کردم که تا 3 روز نتوانستم با هیچ جوشانده خانگی آن را تسکین دهم. دکتری که با حالت اضطراری به او مراجعه کردم عضو یک خانواده سرشناس و نوه همان کسی بود که مرا در 42 سالگی معاینه کرده بود و آنقدر به او شباهت داشت که ترسیدم خودش باشد. چون به خاطر تاسی زودرس، عینک ذره‌بینی نزدیک بین و غمی تسلاناپذیر مثل پدر بزرگی در 70 سالگی به نظر می رسید. با تمرکز حواس یک جواهرساز تمام بدن مرا به دقت معاینه کرد. به سینه و پشتم گوشی گذاشت و ضربان نبضم را، عکس‌العمل زانوها، عمق چشمها و رنگ پلک‌های پایینم را معاینه کرد. حینی که حالات خود را روی میز معاینه عوض می کردم از من سوالاتی مبهم و سری می کرد و به سختی به من فرصت جواب می داد. بعد از 1 ساعت با لبخندی شاد به من نگاه کرد و گفت: خب فکر نمی کنم بتونم برات کاری کنم. منظورت چیه؟ منظورم اینه که توی این سن و سال حالت از این بهتر نمیشه. چه جالب. پدر بزرگتم وقتی 42 سال داشتم همینو بهم گفت. انگار که زمان اصلا نگذشته. همیشه یکی پیدا میشه که همینو بهت بگه، چون همیشه یه سن جدید خواهی داشت. به نظرم تنها چیز حتمی توی زندگی فقط مرگه. آره، ولی با این حال خوبی که تو داری به این آسونیا نمیشه بهش رسید. جدا متاسفم که نمیتونم یه چیز خوشایند بهت بگم. اینها خاطرات خوب بودند، ولی شب 29 آگوست وقتی داشتم پله‌های خانه‌ام را بالا می رفتم سنگینی عظیمی را که در انتظارم بود حس کردم. آن وقت بود که برگشتم و یک بار دیگر فلورینا دیوس مادرم را در تخت خوابم که تا لحظه مرگ تخت خوابش بود دیدم که همان دعایی را برای من می‌خواند که آخرین بار 2 ساعت قبل از مرگش برایم خوانده بود. از اضطراب منقلب شدم و آن را به عنوان آخرین هشدار تلقی کردم و از ترس اینکه امیدم برای زنده بودن تا آخرین نفس 90 سالگی به وقوع نپیوندد به روزا کابارکاس تلفن زدم تا دخترکم را همان شب آماده کند. بار دیگر ساعت 8 به او تلفن زدم و یک بار دیگر تکرار کرد که امکان ندارد. وحشت زده فریاد زدم که باید بشود و گوشی را گذاشتم، اما 15 دقیقه بعد مجدداً تلفن زنگ زد. خیلی خوب، اون اینجاست. ساعت 10:20 رسیدم و آخرین نامه‌های زندگیم و ترتیباتی را که پس از مرگم برای دخترک داده بودم به روزا کابارکاس دادم. فکر کرده بود با لجاجت‌هایش مرا تحت تاثیر قرار داده و با حالتی تمسخرآمیز گفت: اگه میخوای بمیری اینجا نمیر، یه جای دیگه فکرشو بکن.
اما به او گفتم بگو با قطار پورتوکولومبیا تصادف کردم. آخه اون لکنته گرازه که نمیتونه کسی رو بکشه. آن شب آماده برای هر چیز، تاق باز و در انتظار درد آخر، در اولین لحظات 91 سالگیم دراز کشیدم. صدای ناقوس‌های دور دست را می شنیدم. رایحه روح نازک اندام خفته به پهلو را حس می کردم. صدای ناله ای را در افق شنیدم. ناله های کسی را که شاید 1 قرن قبل در همان اتاق مرده بود. با آخرین رمق چراغ را خاموش کردم. انگشتهایم را در انگشتهایش پیچیدم تا او را هم با خودم ببرم و 12 ضربه ناقوس ساعت 12 شب را با آخرین 12 قطره اشکم شمردم تا اینکه خروس‌ها شروع به خواندن کردند و در همان لحظه ناقوس‌های سرور و جرقه‌های آتشبازی هنوز زنده بودنم را در پایان 90 سالگی جشن گرفتند. اولین کلماتم برای روزا کابارکاس بود. خونه را ازت میخرم با مغازه و باغ. بیا مثل پیرا شرطی ببندیم. هر کی بعد اون یکی مرد صاحب تمام اموال اون یکی میشه. تو محضرم امضاش میکنیم. نه، اگه من بمیرم همه چیزم باید به نازکندام برسه. فرقی نمیکنه که من دخترک و سرپرستی میکنم، بعدم همه رو براش میذارم. مال تو مال خودمو. توی این دنیا کس دیگه ایو ندارم که. تا اون وقتم اتاق تو حسابی مرتب میکنیم با تهیه مطبوع، کتابا و موسیقیات. فکر میکنی اونا موافق باشه؟ ای عاقل مرد من، عیبی نداره آدم پیر بشه، ولی احمق نه. این موجود بیچاره از عشق تو حیرونه. به خیابان روشن و مشعشع وارد شدم و برای اولین بار خودم را در افقهای دور دست اولین قرنم می شناختم. خانه‌ام در سکوت و مرتب در ساعت 6 از رنگ‌های یک افق پرتراوت و شاداب آکنده بود. دامیانا با صدای بلند در آشپزخانه می‌خواند. گربه دوباره جان گرفته دمش را به مچ پایم پیچید و تا میز تحریر همراهیم کرد. داشتم کاغذهای چروک شده دوات و قلمم را روی میز مرتب می کردم که خورشید در میان درختان بادام پارک منفجر شد و کشتی رودخانه پست با 1 هفته تأخیر به خاطر خشکی با نعره‌ای وارد کانال بندری شد. بالاخره زندگی واقعی از راه رسید، با قلبی نجات یافته و محکوم به مردن، با عشقی سرشار در هیجان شادمانه هر یک از روزهای بعد از 100 سالگیم.